حتما براتون آشناست که تو شبکه‌های اجتماعی کلی توصیه هست راجع به این که اگر ماشینتون نصف شب خراب شد هیچ وقت نزنید کنار، درسته؟ همون ویدیوهای وایرال شده تیک تاک یا اینستاگرام که میگن هر کاری میکنی فقط نصف شب ماشینو نزن کنار، مخصوصا اگه تنهایی، مخصوصا اگه هوا تاریکه. ادامه بده تا یه گز استیشن یا یه جای روشن. و ممکنه خیلی از ماها سرسری از این مطالب عبور کنیم، اسکرول کنیم و بریم ویدیوهای بعدی. اما خیلی قبلتر از این که تیک تاکی باشه یا دشکم یا لوکیشن آیفون، یه زن واقعا تو کالیفرنیا کنار جاده نگه داشت چون لاستیکش ترکیده بود. نگه داشت تا کمک بگیره، اما هرگز به خونه برنگشت. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای جنایی و ترو کرایم علاقه دارید میتونید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی ویدیوی جدید میذارم ازش مطلع شید. دنیس انت هیوبر از اون آدمایی بود که هیچ وقت از یادت نمیره. از اون شخصیتایی که توی یک اتاق شلوغ یه جوری به چشمت میومد و میفهمیدی که با بقیه فرق داره. نه به خاطر اینکه حالا خیلی ظاهر پرزرق و برق یا جلب توجه کننده ای داشت، بلکه به خاطر شخصیت و نوع رفتارش بود، چیزهایی که از درونش میومد. قد بلند و لاغرندام بود، با موهای قهوه‌ای، چشمای آبی یخی که یه حس خاصی بهت میدادن وقتی به چشماش نگاه میکردی. از همون نگاه اول میفهمیدی با یک آدم دلنازک طرفی. لبخندی داشت بزرگ، خالص و از ته دل. دنیس از اون شخصیتایی داشت که حتی اگر خیلی شما رو نمیشناخت، به سختی با شما آشنا بود، میومد جلو و با یک صدای آرومی میپرسید خوبی؟ همه چیز اوکیه؟ مثلا اگر توی یک مهمونی بودید میپرسید داره بهت خوش میگذره؟ یک حس امنی به اطرافیانش میداد. متولد 22 نوامبر 1967 بود در شهر مادستو در کالیفرنیا. پدر و مادرش اهل کالیفرنیا نبودن، اصلا زندگیشون رو از یه جای دیگه شروع کردن. اهل داکوتای جنوبی بودن، از همون ایالت‌های مرکزی آروم آمریکا با شهرهای کوچیک و ساکت، ریشه‌دار و پر از ارزش‌های سنتی. اما مثل خیلی از زوجهای جوون دهه 60 اونها هم دنبال یک دنیای تازه بودن. پس همه چیزو جمع کردن، از شهر کوچیکی که بودن دل کندن به امید فرصت جدید. یه مدت از این شهر به اون شهر رفتن تا بالاخره دنیس به دنیا اومد و تصمیم گرفتن که توی همون مادستو بمونن. مادستو یه شهر کارگری کوچیک بود وسط دره مرکزی، با باغ‌های بادوم و زمین‌های خاک خورده کشاورزی احاطه شده بود. و از دنیس بیشتر براتون بگم. از همون روز اولی که چشماشو به این دنیا باز کرد، مامان و باباش عاشقش شدن. میگفتن خوشگل‌ترین نوزادیه که ما تا حالا تو زندگیمون دیدیم. اسم پدرش هم دنیس بود و اسم دنیس رو از روی اسم باباش گذاشتن. همین اسم مشترک بعداً تبدیل شد به یک پیوند خاص بین این پدر و دختر. وقتی برای اولین بار چشماشو باز کرد، پدر و مادرش مونده بودن که این چشمای آبی خیره کننده رو از کی گرفته، چون هر دوی اونا چشای قهوه‌ای داشتن. دنیس واقعاً بچه‌ی آرومی بود. نگهداری ازش آسون بود، کاملاً بی دردسر. از همون بچگی علاقه خاصی به حیوان‌ها داشت. یه سگ سیاهی داشتن، خانواده اسمش سم بود و عاشق سم بود. انقدر به حیوانات عشق داشت، انقدر این عشقش به حیوانات عمیق بود که مدام میگفت من بزرگ شم میخوام دامپزشک بشم. پر انرژی بود، فعال بود، همه جا حضور داشت، از هیچ فرصتی برای تجربه کردن چیزهای جدید دریغ نمی‌کرد. پدرش دنیس اوایل شغل‌های پراکنده‌ای داشت. یه مدت برای یه شرکت تولید نوشیدنی کار کرد، یه مدت مشاور وام بود. همونجا کارش کم کم گرفت و اوضاعش بهتر شد. آیونی مادرش معلم بود و برای همین عاشق بچه‌ها بود. 2 سال و نیم بعد از دنیس بچه دومشون به دنیا آمد، یک پسری به اسم جف. خب به خاطر موقعیت‌های شغلی مختلفی که پدر خانواده داشت و همینطور وضعیت مالیشون که نمیتونستن برای خودشون یک خونه‌ای رو بخرن و یک جا ساکن بشن، اسباب کشی زیاد میکردن. اما با اینکه بارها و بارها اسباب کشی کرده بودن و ما عموماً توی پرونده‌های جنایی دیدیم اسباب کشی میتونه روی کودکان حد زیادش تاثیر بد بذاره، برای دنیس و برادرش جف اینجوری نبود. براشون مهم نبود که ما تا میایم با محیط اطرافمون آشناشیم و عادت کنیم قرار سال بعد جابجاشیم و بریم یه جای دیگه. دوران کودکی دنیس پر بود از گرما و امنیت، خونه‌ای باثبات پر از عشق و حمایت.
پدر و مادر دنیس خیلی توی کلیسا فعال بودن. آدم‌های سخت‌کوشی هم بودن، با ایمان بودن، اما خانواده براشون همیشه اولویت داشت، اولویت مطلق. میدونید از اون آدم‌های دینداری نبودن که خانواده رو بذارن کنار و فدای دین کننش. آیونی از اون مادرایی بود که هر جایی رو تبدیل می‌کرد به یه خونه امن و پرمحبت. مهم نبود یا آپارتمان ساده باشه یا یه خونه اجاره‌ای موقت. تا وقتی آیونی اونجا بود، بچه‌ها حس می‌کردن تو امن‌ترین جای دنیا هستن. و من چقدر یاد مادر خودم افتادم. مامان منم دقیقاً همین جوریه. هر جا میره اونجا رو تبدیل میکنه به بهشت. یعنی انگار دستاش حضورش واقعا ماجیکاله. پدرشون دنیس، اسم پدرش هم دنیسه ها، با خود دنیس قاطی نکنید این اسمها رو. پدرش دنیس زیاد سفر میرفت، ولی از اون طرف آیونی همیشه پایه ثابت زندگی بچه‌هاش بود. یعنی تلاش میکرد که نبود دنیس رو خیلی وقتها جبران کنه. خانواده هیوبر پر بود از قصه های قبل از خواب، شام های ساندی و آغوش هایی که همیشه باز بودن. بعد از اینکه جف به دنیا میاد و دنیس الان تبدیل شده به خواهر بزرگ خانواده، خیلی با غرور جایگاهش رو حفظ کرده بود. از اون خواهر بزرگایی که دوست داشت همه چیز با خودش هماهنگ باشه. خیلی مهربون بود، یه کوچولو لیدی باس بود، ولی همیشه با تمام وجود مراقب برادر کوچکترش جف بود. جف و دنیس زمین تا آسمون با هم فرق داشتن. دنیس اجتماعی بود، پر انرژی، پر حرف، از اونایی که میتونه وسط صف نونوایی با یه غریبه خیلی سریع رفیق شه و گرم بگیره. ولی جف آرومتر بود، درونگرا بود، بیشتر توی فکر خودش بود. با این حال با همه این تفاوت‌هاشون رابطه‌شون روز به روز قوی‌تر می‌شد. چون ببینید انقدر اسباب کشی کرده بودن که واقعا نتونسته بودن خیلی دوستای صمیمی دور بر خودشون نگه دارن. تا میومدن با یه کسی دوستشن باید جابجا می‌شدن و دوستای صمیمیشون خودشون دوتا بودن برای همدیگه. از همون سن کم مردم جذب دنیس می‌شدن. یه حس روشنی رو همراه خودش داشت. یه جور انرژی داشت که واقعا فضای اطرافش رو گرم می‌کرد. خیلی پر جنب و جوش بود، ولی نه از اون مدلایی که خستت کنه. کنجکاو بود ولی هیچ وقت فضول به نظر نمی‌رسید. شیرین و ساده بود ولی نه ساده لوح. عاشق موسیقی بود، موسیقی بخشی از زندگیش بود. یعنی روزی نبود که موسیقی گوش نکنه و توی مثلا حالا خونش تو اتاقش پخش نشه. عاشق رفتن به ساحل بود، عاشق چیزهای ساده بود مثل قورباغه بازی، پیتزا خوردن، ورزش کردن، گلها، پاپیز. و خب قرار نیست همیشه توی سن کودکی بمونه. هرچی بزرگتر میشد موهای بلوندش تیره تر میشدن و کم کم تبدیل شدن به یک قهوه‌ای شرابی همچین رنگی. بسیار صورت جذاب و گیرایی داشت، از اون صورتهایی که وقتی هر جا میرفت همه نگاه‌ها به سمتش برمیگشت. یک زیبایی نچرالی داشت. ولی با همه این جذابیتی که گفتیم توی دوران های اسکول اصلا نتونست با کسی وارد رابطه شه. با وجود اینکه از بیرون خیلی پر جنب و جوش و شیطون به نظر می رسید، یک بخش درونی خیلی متواضع و خجالتی توی کاراکترش داشت. تا اینکه سال 85 میشه و از های اسکول فارغ التحصیل میشه و حالا الان افتاده دنبال کشف اینکه من میخوام از اینجا به بعد چی کار کنم، مسیر زندگی من چیه. هنوز نمیدونست دقیق میخواد چه راهی چه مسیری رو انتخاب کنه، اما یه چیزی رو با اطمینان میدونست، اونم این که دلش میخواست به آدم‌ها کمک کنه. تصمیم میگیره که بره کالج و برای کالج باید از خانواده‌اش جدا میشد تا تنها زندگی کنه. اونجا بود که با یه دختری به اسم دبی آشنا شد، کسی که بعداً تبدیل شد به یکی از صمیمی‌ترین دوستاش. دبی و دنیس خیلی هم به هم نزدیک بودن، یعنی اگر کسی نمیدونست فکر میکرد که این دو نفر واقعا خواهرن. یک تفاوت بزرگی بینشون بود، اونم این که دنیس حسابی قدش بلندتر بود. دبی و دنیس عملاً از هم جدا نمی شدن. تو همه چی با هم بودن. درس خوندن، درد و دل، سفرهای تعطیلات بهاری و البته هاکی تماشا کردن. از اون دوستی های صمیمی زنونه که واقعا مثالش رو نمیشه جایی زد. عمیق، موندگاره و فقط باید تجربهش کنی تا حسش رو بفهمی. با وجود اینکه الان دنیس دانشجوه و خب جوونه، شیطنت های دوران دانشجویی رو داره، دوست های دیگه ای دور و برش هست و سرش با این چیزها تو زندگی گرمه، اما ارتباطش رو با مادر و پدرش قطع نکرده. هر هفته بدون حتی یک بار فراموش کردن، بدون یک بار جا انداختن، بلا استثنا با خانواده‌اش تماس می‌گرفت. پدرش خیلی وقتا خودشو میرسون کالج تا دنیس رو ببینه و یک رابطه خاصی با هم داشتن. میدونید رابطه بین دنیس و پدرش از اون مدلایی بودش که میتونست همه چی رو با پدرش در میون بذاره. چه وقتایی که داشت یک چیزی رو با افتخار تعریف میکرد، چه وقتایی که داشت از روزهای سخت و کلا سختی‌هاش حرف میزد.
پدرش هم گوش خیلی خوبی بود و من خیلی وقتها این حرف رو توی پرونده ها زدم. حرف زدن یک هنره، گوش دادن، شنیدن هم خودش یک هنره. اینکه شما بتونی سکوت کنی، حرف طرف مقابلت رو بشنوی و به وقتش حرف بزنی، واقعا به نظر من هنره. و پدر دنیس این هنر رو داشت. پدر دنیس با دقت حرفهای دنیس رو گوش میداد و خیلی درست به جا راهنماییش میکرد. نصیحت‌هاش هم به دنیس نصیحت‌های واقعا درستی بود، نه از روی تعصب، نه از روی اینکه حالا دخترمه مثلا حق نداره فلان کارو بکنه. واسه همین دنیس همیشه به پدرش اعتماد داشت. بعد از 1 سال تصمیم میگیره برگرده پیش پدر و مادرش. دلش خیلی براشون تنگ شده بود و توی این خط زمانی که دنیس برمیگرده مجدد پیش پدر و مادرش، خانواده‌اش باز نقل مکان کرده بودن به یک جای جدیدی. اما این بار اجاره نبودن، این بار یک خونه خریده بودن. خونه‌ای که خریده بودن یک ساختمون 2 طبقه خیلی خوشگل بود، 4 تا بدروم داشت، 3 تا باتروم داشت. از ساحل 15 دقیقه رانندگی فاصله بود و ساحل کم کم شد خونه دوم دنیس. انقدر عاشق دریا و ورزش‌های دریایی شد که دبی رو هم راضی کرد بیا اینجا با هم زندگی کنیم. دوتایی توی اتاق دنیس توی خونه پدر و مادرش ساکن شده بودن و خانواده دنیس هم با کمال میل از دبی استقبال کردن. میگفتن اون مثل دختر دوم ما میمونه. بعد از مدتی استراحت کردن تصمیم میگیرن که هر دوشون با هم توی یکی از دانشگاه‌های کالیفرنیا ثبت نام کنن برای ترم پاییزی. دور و بر سال 88 بود. اما زندگی برای دنیس همیشه خیلی هم راحت نبود. ما فقط قشنگیاشو گفتیم، اما دنیس هم مثل خیلی از آدم‌ها یه سری سختی‌ها و مشکلاتی داشت. مثلا درسته که بسیار خانواده ساپورتیوی داشت، اما وضعیت مالیشون اونقدری خوب نبود که بتونن سوای تمام مخارجی که خودشون دارن هزینه تحصیلات دنیس رو هم بدن. برای همین دنیس خودش باید کار میکرد تا بتونه مخارج تحصیلش رو تامین کنه. میره یه شغل پاره وقت میگیره، بین کار و درس سعی میکرد تعادل برقرار کنه، اما هیچ وقتم از این شرایط گله نمیکرد، فقط انجامش میداد، چون شخصیت دنیس دقیقاً همین بود، ساکت ولی مقاوم. دیگه الان که سنش بزرگتر شده و وارد دنیای بزرگسالان شده و با مشکلاتی مثل مسائل مالی و سختی‌های زندگی آشنا شده، اون رویای دامپزشک شدن هم از سرش پریده. در واقع الان توی این خط زمانی از زندگیش نمیدونه دقیقاً میخواد چی کار کنه. از اونجایی که داشت کار میکرد میاد بیرون، میره توی یک رستوران دیگه شروع میکنه به کار کردن به عنوان گارسون. اسم این رستوران اولد اسپاگتی فکتوری بود و با اینکه خیلی رستوران آنچنانی و لاکچری نبود و یک محیط حالت هیپی و چیلی داشت، اما با آدمهای خیلی خوبی اونجا آشنا میشه. در واقع بگم با دوستهای زیادی آشنا میشه بهتره. این آشنایی‌ها اونطوری بود که خیلیاشون مرد بودن و خیلیاشون به دنیس رسما علاقه داشتن. میدونید یه حالت کراش زده بودن روی دنیس، اما دنیس با هیچ کدومشون وارد رابطه عاشقانه نشد. میگفت من توی اون مرحله‌ای از زندگی هستم که دارم خودم رو کشف میکنم، میخوام بفهمم واقعا کیم، میخوام چی کارشم، میخوام با آیندم چی کار کنم و جایی برای روابط عاشقانه ندارم. به علاوه این که اولویت اولش هنوز هم درس خوندن و گرفتن مدرک دانشگاهیش بود. بالاخره توی سال 90 از دانشگاه توی رشته علوم اجتماعی فارغ التحصیل شد. برخلاف دنیس، جیم برادرش تصمیم گرفته بود بره دنبال موسیقی. ظاهرش هم خیلی استایلش به راکستارا میخورد، اما دنیس از طرف دیگه هنوز دقیق نمیدونست قدم بعدی زندگیش چیه. تا آخرای سال 90 2 تا شغل پاره وقت داشت پسنداز جمع میکرد، میخواست بتونه خونه خودش رو بگیره، چند تا شغل مختلف عوض میکنه. برای مدتی رابطش با یه پسری به نام استیو نزدیکتر میشه. با استیو هم از همون رستوران قدیمی تره آشنا شده بود. خب استیو از دوستای قدیمیش میشد دیگه، ولی الان تو این خط زمانی بیشتر با هم وقت میگذرونن. با اینکه عشق بینشون یه هویی و از این عشقای دیوونه وار نبود، ولی یک رابطه آروم، قشنگ و امنی بینشون بود. با هم میرفتن ساحل، میرفتن پیاده رویای طولانی، میشستن همبرگر میخوردن، میخندیدن. البته این رو هم بگم استیو دلش بیشتر از اینا میخواست، ولی با این حال عجله نمیکرد و حاضر بود آروم پیش برن، به خاطر اینکه دنیس دوست داشت آروم پیش برن. دنیس اینجا 23 ساله شده تا اینکه ما بریم به یک شب خیلی معمولی. از اون شبایی که هممون بارها توی زندگی تجربهش کردیم و به خودمون فکر میکنیم اوکی امشبم یکی دیگه از همون شبای نرمال زندگی مونه و در نهایت شب میرسه، میریم توی تخت میخوابیم به امید اینکه فردا روز جدیدی رو آغاز کنیم. اما برای دنیس قرار بود همه چیز اون شب عوض شه. برای اینکه حوادث اون شب رو بهتر درک کنیم بریم از
ابتدای اون روز رو با هم دیگه بررسی کنیم. دنیس یک برنامه هیجان انگیزی برای اون شب داشت که کل هفته رو منتظرش بود. حالا داستان چی بود؟ استیو 2 بلیط گرفته بود برای کنسرت خواننده مورد علاقه دنیس. خودش مطمئن نبود که به خاطر شیفت کاریش بتونه به اون کنسرت برسه یا نه، اما بلیط ها رو رسونده بود به دست دنیس و بهش گفته بود که ببین حتی اگه من هم نیومدم تو حتما خودت کنسرت رو برو، چون میدونم چقدر عاشق این خواننده هستی و نباید میس کنیش. برای دنیس این فقط یک کنسرت ساده نبود، یک اتفاق بود، یک لحظه ماجیکال بود، یک لحظه خاص وسط همه روزای کار و زحمت و پس‌انداز. یه فرصت کوچیک برای فرار از روزمرگی. تمام اون روز رو با یکی از دوستاش داشت راجع به تیپ و استایلی که میخواد اون شب داشته باشه حرف میزد و واقعا هیجان زده بود. سالونی هم که کنسرت برگزار میشد و خوب بلد بود، چون بارها و بارها با دوستش برای تماشای هاکی رفته بودن اونجا. دمدمای بعد از ظهر میشه و استیو میفهمه که نمیتونه کاراشو هماهنگ کنه و مرخصی روزانه یا حالا مرخصی ساعتی بگیره و واسه کنسرت دنیس رو همراهی کنه. پس از یکی دیگه از دوستاش به اسم راب که اتفاقا راب دوست مشترک بین دنیس و خود استیو هم بود خواهش میکنه، بهش میگه که ببین میشه تو دنیس رو همراهی کنی امشب. قطعا دنیس زن خیلی مستقلی بود و نیازی نداشت حتما یک نفر همراهیش کنه، مثلا بیبی سیتر نمیخواست، اما خب خیلی حال میده آدم کنسرتی که دوستش داره رو تنها نره و حداقل یک نفر کنارش باشه. از اون طرف راب هم یه کراشی زده بود روی دنیس، مدت‌های زیادی بود که دنیس رو دوست داشت، ولی خب دنیس خیلی واضح برای تمام پسرهای دور و برش مشخص کرده بود که من الان دلم نمیخواد با کسی وارد رابطه جدی و عاشقانه و یا سکسی بشم. راب هم درست مثل استیو به خواسته دنیس احترام گذاشته بود و رابطهشون رو مثل دوتا دوست نگه داشته بود، اما به این معنا هم نبود که دوست نداشته باشه اون شب کنسرت رو با دنیس شرکت کنه. دنیس خودش رو برای شب آماده کرد. قبل از اینکه از خونه بزنه بیرون سرشو کرد توی اتاق پدر و مادرش، اونا داشتن تلویزیون تماشا می‌کردن و بهشون گفت که عاشقتونم. گفت که دارم میرم کنسرت و دیر برمیگردم. آیونی مادرش خب مثل خیلی از مادرای دیگه نگران بود و گفت خیلی دیر نکنی ها، من خوشم نمیاد تا دیر وقت بیرون بمونی، دلم شور میزنه. ولی دنیس لبخند زد و بهش گفت مامان من که بچه نیستم، خوبم، نگرانم نباش. قبل از خداحافظی هم به خانواده‌اش میگه که بعد از کنسرت با استیو و راب میخوایم با هم بریم یه حالت افتر پارتی و منظورش این بود که منتظرم نمونید، من شاید برای خواب نرسم و دیرتر برسم، شماها به پای من بیدار نمونید، بخوابید. بعد از خانواده‌اش خداحافظی کرد، سوار ماشین شد و رفت دنبال راب. اون شب دنیس خیلی زیبا و سکسی شده بود. لباسی که پوشیده بود، استایلش، تیپش واقعا دل همه رو میبرد، به خصوص راب که تو نخش بود. سوار ماشین دنیس میشه، با هم میرن دم یک مغازه مشروب فروشی محلی، یه شیشه ودکا و یه حالت مثلا باتل آب پرتقال میخرن، چون نمیخواستن خیلی زیاد پول مشروب بدن توی سالن و حالتی بودن که حالا ما قبل از اینکه برسیم شروع کنیم مثلا گرم کردن و خودمون مشروب بخوریم. همون فرهنگ BYOV Bring your own vodka. زودتر از شروع کنسرت رسیدن، همونجا تو ماشین نشستن، یه ذره نوشیدنی خوردن، موسیقی گوش دادن، یکم گرم کردن خودشون رو، رقصیدن، مشروب بیشتر خوردن. وایبشون وایب خوبی بود تا اینکه نزدیک ساعت اجرا رفتن داخل سالن. توی 3 ساعت آینده فقط جیغ زدن، رقصیدن، خوندن، غرق موسیقی شده بودن و عشق و حال کامل. اگه کنسرت رفته باشید دیگه وایبشو میدونید قطعاً، مخصوصاً کنسرت کسی که خیلی دوستش دارید. اون کنسرت هم دقیقاً همونی بود که دنیس میخواست. همه آهنگ‌های مورد علاقش رو اون خواننده اون شب اجرا کرد و چیزی که باعث میشه مو به تنمون سیخ شه اینه که دنیس خبر نداره داره آخرین خنده های عمرش رو تجربه میکنه. نمیدونه این آخرین ساعتهای زندگیشن، پر از موسیقی، آزادی و شادی، اما دنیس داره اون شب آخرین نفسهاشو توی این دنیا میکشه و فکر کردن به اینکه زندگی چقدر میتونه یهو عوض شه واقعا ترسناکه. بعد از اینکه اجرا تموم شد دنیس و راب رفتن سمت تلفن عمومی، با استیو تماس گرفتن چون برای افتر پارتی توی یه پابی با هم قرار گذاشته بودن. استیو تلفن رو جواب نداد، گفتن بی خیال مستقیم میریم جایی که قرار داشتیم، حالا استیو احتمالاً خودشو میرسونه.
دوربر 12:30 کم رسیدن به اون پاب و فرصت خیلی زیادی نداشتن که تو اون پابم بمونن، به خاطر اینکه ساعت 1:30 شب لاست اوردر بود و خب دیگه بعدش باید همه میرفتن اونجا رو ترک میکردن. یه چیزی میخورن، یه بیر میزنن، هر چقدر منتظر استیو میمونن استیو نمیاد و میگن که ولش کن، ما که نمیتونیم تا صبح بشینیم، حتما برای استیو یه کاری پیش اومده. پس راهی خونه میشن. دنیس رابو میرسونه دم خونش و تو دل تاریکی و سکوت شب راه میافته سمت خونه خودشون. اون ساعت از شب خیابونا خیلی خلوت بودن، ولی اون مسیر رو دنیس خوب بلد بود. توی اون ساعتهای خلوت بین 20 تا 25 دقیقه بیشتر نباید طول میکشید که از خونه راب به خونه خودشون برسه. مسیرم که گفتیم میشناخت دیگه، به خاطر اینکه بارها و بارها از اون مسیر عبور کرده بود. صبح روز بعد یعنی دوشنبه 3 جون یه سکوت عجیب و غریبی توی خونه هیوبرها بود. پدر و مادر دنیس از خواب بیدار میشن ولی میبینن هیچ صدایی از دنیس نمیاد. خب دنیس بهشون گفته بود که من دارم میرم کنسرت، ممکنه دیرتر برگردم و میدونستن تا اون زمانی که اونا رفتن خوابیدن دنیس هنوز برنگشته بود و از قبلم دنیس این موضوع رو بهشون اطلاع داده بود. از طرف دیگه میدونستن که اولین روز از هفته است، روز کاریه و دنیس باید صبح خیلی زود بلند شه، بیدار شه، بره آماده شه برای سر کار رفتن. ولی خب از صبح که بیدار شده بودن اصلا دنیس رو ندیده بودن. پدرش به خودش فکر میکنه نکنه این دختر خواب مونده، دیشب دیر رسیده خونه، گرفته خوابیده، خواب مونده، بذار برم بیدارش کنم واسه سر کارش، مثلا دیرش نشه، به مشکل نخوره. رفت در اتاق دنیس رو زد، کسی جواب نداد. چند بار دیگه در زد، کسی پاسخ نداد و خب در رو باز کرد. یه نگاهی به اتاق دنیس انداخت و دید که تختش کاملا مرتب و دست نخورده باقی مونده. میدونید یه چیزی هوری تو دل باباش ریخت. درسته که اتفاقی نیفتاده بود و دلیل وحشتناکی وجود نداشت برای اینکه آدم نگران شه، اما یه چیزی این وسط به هم نمیخورد. چرا؟ اگر دنیس دیشب دیر اومده بود خونه، که خب دیر اومده بود، به خاطر اینکه مادر و پدرش تا دیر وقت بیدار بودن و ندیدن که دنیس بیاد. پس یعنی تایم خیلی کمی برای خواب داشته و صبح واقعا هول بیدار شده که بره سر کار. دیگه نرسیده تختشو مرتب کنه. تخت دنیس حالتی بود که انگار از روز قبل همون جوری مرتب مونده بود. پس این داشت چیو به پدرش میگفت؟ اینکه دنیس اصلا برنگشته خونه. از اون طرف دنیس 23 سالش بود، مستقل بود، شاید بعد از کنسرت شبو میخواست خونه یکی از دوستاش بگذرونه. خب خیلی اوورتینکینگ نکرد. میگه که بالاخره دنیس برمیگرده خونه، حالا راجع به این موضوع با هم صحبت میکنیم. چون قرار بود پدرش هم اون روز خونه باشه، یه بیزینس جدیدی رو انداخته بود تو کار املاک و خب هنوز دفتر رسمی نگرفته بود واسه خودش. آیونی از اون ور رفته بود سر کار. پدرش بعد از چند ساعت با آیونی تماس میگیره، بهش میگه که ببین دنیس دیشب نیومده خونه ها، تو هم ازش خبر نداری؟ آیونی یه ذره نگران میشه. اون روز زودتر از سر کار برمیگرده خونه و هنوز خبری از دنیس نشده بود. اون حس عجیبی که تو دلش بود الان دیگه تبدیل شده بود به یک اضطراب واقعی. از همون حس‌های غریزی که مخصوص مادراست، هیچ دلیل منطقی پشتش نیست ولی میدونن که یه چیز این وسط درست نیست. آیونی با خودش میگه اوکی، اگر دنیس خونه یکی از دوستاش مونده، خب ما همه دوستاشو میشناسیم دیگه، به دوستاش زنگ میزنیم، بالاخره یکیشون میگه آره دنیس پیش ماه. با وجود این که دنیس اصلا از این شخصیتایی نداشت که بره خونه یکی از دوستاش بمونه و به خانواده‌اش نگه، ولی آیونی اینجوری بود که اوکی 1 در 1000 این بارو یادش رفته بگه. شماره همه دوستاشو میگیره، دونه دونه به همشون زنگ میزنه، اما هیچ کدومشون از دنیس خبر نداشتن. آخرین کسی که دنیس رو دیده بود راب بود. میگه که آخرین بار دنیس رو من موقعی دیدم که منو نصف شب جلو در خونمون گذاشت، با هم خداحافظی کردیم و رفت و بعد از اون دیگه ازش خبر ندارم. و الان دیگه نگرانی این پدر و مادر تبدیل شده بود به وحشت. موضوع این نبود که دنیس چرا خبر نداده، کجا رفته یا تماس نگرفته. موضوع این بود که هیچ کسی از دنیس خبر نداشت. هیچکی نمیدونست این دختر کجاست. نه دوستاش، نه همکلاسیاش، نه همکاراش و نه حتی خود پدر و مادرش. آیونی شروع کرد به زنگ زدن به تک تک بیمارستان‌ها، ایستگاه‌های پلیس، هر جایی که به ذهنش میرسید. میدونست دخترش از اون شخصیتایی نداره که یهو ناپدید شه. همیشه برای همه چی خبر میداد. اگر قرار بود جایی دیر کنه هم باز زنگ میزد و اطلاع میداد. تمی یکی از دوستای صمیمی دنیس توی این خط زمانی
نمیتونه بیکار بشینه و منتظر بمونه. با دوست پسرش با هم هماهنگ میکنن، قرار میذارن که دوتایی برن دنبال دنیس بگردن. تمی میشینه پشت فرمون و از اون جاده ساحلی، همون مسیر احتمالی برگشت دنیس، اونجا رو هی بالا پایین میکنه دنبال یه نشونه‌ای، ولی هیچی ندید. حتی نمیدونست الان باید دنبال چی بگرده، دنبال خود دنیس بگرده، دنبال ماشینش بگرده. فقط میدونست که بذار من از این مسیر برم، شاید یک سرنخی، ردی، نشونی از دنیس پیدا کنم. زمان داشت میگذشت و نه خبری از دنیس بود و نه تماسی ازش. ساعت حدود 9:30 شب بود و تمی توی اون جاده ها هیچ اثری از دنیس یا ماشینش پیدا نکرد. تصمیم میگیره که مسیرش رو عوض کنه. میگه بذار از هایوی برم. میدونست که هایوی مسیر همیشگی دنیس نیست، ولی با خودش فکر کرد اوکی، شاید اون شب برای اینکه زودتر برسه خونه یا واسه اینکه از دست پلیسا مثلا در امان بمونه، چون بالاخره مشروب خورده بود دیگه، شاید این مسیر رو انتخاب کرده. درست همون لحظه‌ای که داشت به خروجی نزدیک میشد، ماشین دنیس رو دید. ماشینش زده بود کنار جاده، هازارد لایتس روشن بودن تو ماشینش. به محض اینکه تمی ماشین دنیس رو کنار خیابون دید، دلش ریخت. با تمام سرعت خودش رو رسوند به اولین تلفن عمومی، شماره خونه دنیس رو گرفت. وقتی پدر و مادرش گوشی رو برداشتن، با یک صدای لرزونی گفت ماشینش رو پیدا کردم و بعد آدرس رو بهشون داد. تو این فاصله‌ای که آیونی و پدر دنیس می‌خواستن خودشون رو برسونن به اون آدرس، تمی رفت یه بار دیگه ماشین رو بررسی کرد. دید لاستیک عقب ماشین دنیس کاملا پاره شده. سعی کرد از پنجره سمت شاگرد داخل ماشین رو ببینه، ولی خب هوا تاریک بود و چیزی دیده نمیشد. تمی از محل دور میشه و چند دقیقه بعد پدر و مادر دنیس میرسن. بدون لحظه‌ای مکس میدوئن سمت ماشین دنیس. آیونی رفت سمت در شاگرد، شیشه کوچولو پایین بود، دستشو دراز کرد، در رو باز کرد. همسرش هم رفت اون یکی در رو باز کرد که داخل توی ماشین رو نگاه کنن. اولین چیزی که آیونی دید یه جوراب شلواری بلند مشکی بود که متعلق به دنیس بود. مچاله شده بود روی صندلی شاگرد. خب این خیلی عجیب نبود، به خاطر اینکه دنیس عادت داشت وقتی قراره یه مسیر طولانی رانندگی کنه، جوراب شلواریشو در بیاره تا راحت‌تر بتونه رانندگی رو انجام بده. اما غیر از اون ماشینش کاملا خالی بود و این نکته عجیبه. نه کلید ماشین بود، نه کیفش بود و نه خود دنیس. فقط یه جفت جوراب شلواری، یه دختری که غیب شده، یه لاستیک ترکیده، هیچ موبایلی هم که اون زمانا تو کار نبود. نشونه‌ای هم از درگیری وجود نداشت، مثلا چیزی تو ماشینش بشکنه، به هم بریزه، شیشه ها بشکنن. به نظر می اومد لاستیک ماشین ترکیده، چون یه سری رد لاستیک روی آسفالت مشخص بود. انگار که وقتی دنیس داشته رانندگی می‌کرده لاستیک ماشین ترکیده، یک لحظه کنترل ماشین رو از دست داده، ماشین رو به سختی جمع و جور کرده و زده کنار. با خودشون فکر کردن شاید پیاده شده و رفته دنبال کال باکس. اون زمانا که حالا تلفن همراه هنوز نبود، یه چیزی به اسم کال باکس توی فریویز و هایویز نصب می‌کردن. هر یه مایل یکی که اگه ماشین کسی خراب می‌شد یا به هر دلیلی به یه مشکلی برمی‌خوردن، مثلا بتونن یک تماس ایمرجنسی برقرار کنن. ماشین دنیس هم دقیقاً بین 2 تا از این کال باکس ها توقف کرده بود. حالا سوال اینه، آیا تماس گرفته بود؟ کمک رسیده بود بهش؟ پس اگه همه چی خوب پیش رفته بود، اگه کمک گرفته بود، چرا برنگشته خونه؟ چرا هیچ کس رو با خبر نکرده؟ برگشتن خونه و بلافاصله با پلیس تماس گرفتن و گزارش مفقودی دخترشون رو دادن. برخلاف خیلی از پرونده هایی که ما با هم مرور کردیم و پلیس به خانواده میگه که طرف بالای 18 سالشه، باید 24/7 وایسید، نمیدونم 2 روز صبر کنید، 3 روز صبر کنید. رئیس پلیس اون زمان موضوع پرونده دنیس رو از همون ابتدا خیلی جدی میگیره. فوراً یه تیم اعزام میکنه به اون محلی که ماشین دنیس رها شده بود و دوربر ساعت 1 شب بود که پلیس میرسه اونجا. چون ببینید اون ماشین فقط یک وسیله نبود، یک نشونه مبهم بود. اگر فقط میگفتن دخترمون هنوز نیومده ولی وسایلش مثلا هست، شاید خیلی موضوع رو جدی نمیگرفتن. اما ماشینی با اون وضعیت لاستیک وسط شب با چراغ روشن، نشونه یه چیز جدی بود. برای همین حتی هلیکوپتر فرستادن تا منطقه بزرگراه رو اسکن کنه. سگای جستجوگر آوردن به محل. ولی اون قسمت از بزرگراه 73 توی اون سالها یه حالت خاصی داشت. ببینید، نه خیلی روستایی بود و نه اونقدر شلوغ و پر رفت و آمد. بیشتر شبیه یک تیکه فراموش شده بود. از اون جاهایی نبود که مثلا ساعت 2 شب ببینی کسی داره اون اطراف پرسه میزنه.
اما خب اونقدرم مکان گمنامی نبود که بگیم هیچ کس از اونجا رد نخواهد شد. سگای پلیس بوی دنیس رو حدود 75 یارد دنبال کردن که دقیقاً امتداد لبه بزرگراه بود، ولی بعدش هیچی. انگار که بوی دنیس، خود دنیس دود شده و رفته هوا. خب این اولین رد فلگ این کیس بود، چون سگا اینجوری بو رو از دست نمیدن. فقط در صورتی اینطوری بو رو گم میکنن که مسیر قطع شده، مثلا انگار دنیس سوار یک ماشین دیگه ای شده و خب بوی ها دور میشه دیگه. از اون طرف تیم جرم شناسی داشتن ماشین دنیس رو بررسی میکردن. خب همونطوری که عقب‌ترم اشاره کردیم و پدر و مادر دنیس دیده بودن، این تیم جرم شناسی هم متوجه میشه که هیچ نشونه ای از درگیری یا خشونت توی این ماشین وجود نداشت. نه خونی توی ماشینش ریخته بود، نه شیشه‌ای شکسته شده بود، نه چیزی شکسته بود، فقط همون جوراب شلواریه. ماشین کاملا منظم بود، انگار که دنیس از ماشین پیاده شده، تو دل شب راه رفته و ناپدید شده. پدر و مادرش اون شب تا صبح نتونستن بخوابن. جف برادرش که الان توی موسیقی اتفاقا خیلی هم موفق شده بود و کنسرت برای خودش برگزار میکرد، کنسرتش رو لغو کرد تا با عجله خودش رو پیش خانواده‌اش برسونه و توی این شرایط کنارشون باشه. وضعیت خانواده خیلی افتضاح بود. مثلا مدام پلیسا پیششون رفت و آمد میکردن یا صدای هلیکوپتر رو از بالای سرشون میشنیدن که این هلیکوپتر هی داره بالای خونه‌شون رد میشه. و خب توی چنین شرایطی صدای هلیکوپتر برای آدم واقعا ترسناکه، چون میدونستن که این هلیکوپتر یک هلیکوپتر عادی نیست که داره رد میشه. این هلیکوپتر داره دنبال عزیز دل ما میگرده. پلیس شروع میکنه به گشت زدن اطراف منطقه. رفتن دونه دونه گاز استیشن‌ها رو چک کردن، با فروشنده ها حرف زدن، به هر رستورانی که اونجاها، حالا رستوران جاده‌ای یا محلی یا هر چیزی بود، سر زدن و صحبت کردن. با هتل ها صحبت کردن، با هر کسی که ممکن بود اون شب و یا حتی فرداش یک دختری با لباس مشکی با مشخصات دنیس رو دیده باشه، ولی هیچ کس چیزی یادش نمی اومد. قبل از اینکه ماشین دنیس رو بخوان ببرن به پارکینگ جنایی، پلیس کلی عکس گرفت از ماشینش. بعد از اینکه بردن به آزمایشگاه جرم شناسی، دقیق تر به لاستیک نگاه کردن و میخواستن بدونن که آیا این لاستیک واقعا ترکیده و یا یکی دستکاریش کرده، مثلا پنچرش کرده، پارش کرده. اما بعد از بررسی های دقیق و متخصصینی که آوردن چک کنن و اینا، متوجه شدن که نه، فشار باد لاستیک کم شده بوده، گرمای جاده باعث شده که این لاستیک بترکه و خب تقریبا لاستیک از بین رفته بود. از اون طرف زاپاس هنوز دست نخورده تو صندوق عقب ماشین مونده بود، اما چیزی که داشت ذهن پلیس ها رو دستکاری میکرد، اذیت میکرد، این بود که دنیس تنها زنی نبود که اون شب ناپدید شده بود. چند روز قبل یه زن دیگه دقیقاً تو همون جاده زده بوده کنار، یک نفری بهش حمله کرده، اما این زن تونسته بود فرار کنه و جون سالم به در ببره. چون هوا تاریک بود، نتونسته بود اصلا چهره این آدم رو ببینه. خیلی هم هول کرده بود، بعد خیلی همه چیز سریع اتفاق افتاده بود. فقط میدونست که این آدم یه مرد بود. توی روزای بعد پلیس شروع کرد به صحبت با همه کسایی که دنیس رو میشناختن. پدر و مادرش بهشون گفتن که شخصیت دنیس چجوری بوده، گفتن که دختر ما کاملا قابل اعتماده. از اون آدمایی نبود که یهو غیبش بزنه، نه واسه یه شب، نه حتی واسه یک ساعت. خب پس الان دیگه پلیس مطمئن شده بود که دنیس همینجوری تصمیم نگرفته مثلا یهو ول کنه بره سراغ زندگی جدیدی. چیکار میکنه؟ میره سراغ 2 مردی که از همه بیشتر توی زندگی دنیس صمیمی بودن و اتفاقا آخرین بار هم اونا رو دیده بود. یعنی رابرت، یا حالا همون راب که ما تا اینجا صداش کردیم، و استیو. راب کل شبو توضیح داد، همونجوری که منم برای شما تعریف کردم، همون حرفا رو به پلیس میزنه. ولی پلیس به خودش اینجوری بود که اوکی، اگه استیو تو نخ دنیس بوده، پس این یارو راب کیه؟ چرا راب با دنیس رفته بوده کنسرت و استیو نرفته بوده؟ نکنه ما داریم یک مثلث عشقی میبینیم که تهش ختم شده به گم شدن دنیس؟ این سوالو از راب هم میپرسن. راب با قاطعیت میگه که اصلا داستان اینجوری نبوده. توضیح میده که چرا استیو نتونسته بود اون شب کنسرتو بیاد. میگه که چون نتونسته بود از من خواست بیام. این موضوع رو هم به پلیس میگه بله، من خیلی به دنیس علاقه دارم. حتی توی کنسرت یه لحظه که خیلی به قول معروف جوگیر شده بودیم، هیجان زده شده بودیم، دستمو انداختم دوره کمرش، ولی خب حالا فقط واسه رقصیدن بود و نمیخواستم از حد خودم خارج شم. اما اینا همه وایب بود بینمون، چیز خاصی بین ما اتفاق نیافتاده، به خاطر اینکه دنیس هیچ وقت دوست نداشت چه با من، چه با استیو، چه با هیچ مرد دیگه‌ای فعلا وارد رابطه شه. بهش میگن اوکی، اگر داری راست میگی بیا پلیگراف تست بده، و قبول میکنه و تست هم میده و تست هم خوب در میاد. پس
مشخص بود حداقل از این تست که راب دروغ نمیگه. حالا که خیالشون تا حدی از راب راحت شده بود، میرن سراغ استیو هم همون روایتی که ما عقب‌تر راجبش صحبت کردیم، بهش اشاره کردیم رو به پلیس ها میده. فقط یه چیز این وسط عجیب بود. پلیس بهش میگه اوکی تو برای کنسرت وقت نکردی بری پیش دنیس، چرا بعد از کنسرت نرفتی پیششون؟ دیگه اون موقع که سر کار نبودی و اینا منتظرت بودن. میگه که من وقتی رسیدم خونه احساس کردم که هم خیلی خستم و همین که بهتره یه ذره توی هزینه هام صرفه جویی کنم و برای همین گفتم ولش کن نرم. آلردی خیلی هم دیر وقت شده بود و من میدونستم که خود دنیس و راب هم تایم کمی رو توی اون پاب میخوان بگذرونن، چون گفتیم لاست اوردر ساعت 1:30 بود دیگه. این شد که من اون شب نرفتم. تنها مظنونهای پلیس راب و استیو بودن و با اینکه نه به چیزی اعتراف کرده بودن، نه چیز مشکوکی تو صحبتاشون بود و نه مثلا حرفاشون دروغ و دوگانگی داخلش بود، ولی پلیس دلش نمیخواست قبول کنه، دلش راضی نبود. به خودش میگفت شاید این 2 نفر یا حداقل یکیشون یک نقشی توی مفقودی دنیس داره. واسه همین دوباره میرن پیش پدر مادر دنیس و راجع به این 2 نفر از پدر مادر دنیس سوال میپرسن. میگن که آره اینا مثلا اینجوری ان و ما یه ذره بهشون شک داریم، شما چیا راجع به این 2 مرد میدونین؟ اما پدر و مادر دنیس خیلی با اطمینان میگن که این 2 نفر خیلی آدم‌های قابل اعتمادی هستن، چندین و چند سال توی زندگی دنیسن، ما میشناسیمشون، ما بهشون اعتماد داریم و ما مطمئنیم که هیچ نقشی توی مفقودی دخترمون ندارن. و اینجای پرونده هیچ مظنونی وجود نداره، هیچ دشمنی وجود نداره، هیچ انگیزه‌ای نیست، هیچ نشونه‌ای نیست از اینکه دنیس یک بار در زندگیش توی خطر بوده و همین سادگی ماجرا باعث میشد همه چیز 100 برابر ترسناکتر شه. اما خانواده هیوبر قرار نبود بشینن و فقط صبر کنن. خودشون دست به کار شدن، اعلامیه پخش کردن، گروه‌های جستجو رو انداختن، رفتن تلویزیون، رادیو، با همه مصاحبه کردن تا از مردم کمک بخوان. رسانه ها رو سریع خبر کردن و عکس دنیس همه جا پخش شد. خونه این خانواده توی چند روز آینده تبدیل شده بود به پاتوق خبرنگارها و یا دوست و آشناهایی که حالا اگر میتونستن توی این وضعیت یا مثلا این خانواده یک دلداری بدن. خیلی از آدم‌ها با پلیس در رابطه با این کیس تماس گرفتن که یه سری سرنخ بدن، اما یا همش اشتباه بود و یا دروغ و یا مثلا داشتن اذیت می‌کردن، کرم می‌ریختن. که خب این نقطه تو پرونده‌های جنایی ما زیاد دیدیم و واقعا دیسکاستینگه. بازی کردن با روان یک سری آدم که نگران عزیزشون هستن و توی ندونستن به سر میبرن. اینکه شما بدونی بچت عزیزت از دنیا رفته، درسته خیلی دردناکه، ولی دردش کمتر از اینه که هر روز که خواب پا میشی ندونی چه اتفاقی افتاده. بعد یه سریا میان سر با این چیزها، با این موضوع شوخی میکنن. من به جور آدما میگم شخصیت‌های احمق استفراغی. ببینید مزاحمت هم حدی داره، شوخی هم حدی داره. ولی به هر حال تماس‌هایی بود که پلیس دریافت میکرد از این مزاحم‌های احمق استفراغی. پلیس قرار نبود این پرونده رو خیلی راحت ببنده و بگه که اوکی همینجوری بمونه این پرونده، بعد از مدتی هم تبدیل شه مثلا به کولد کیس. میره یه ماشین گشت و درست همون جایی، تو همون اتوبان، تو همون قسمتی که ماشین دنیس رها شده بود پارک میکنه. یه افسر اونجا با دوربین وای میسه، از تک تک ماشین هایی که رد میشدن عکس میگیره. بعد اداره پلیس برای مالک تمام این ماشینا از طریق پلاکشون نامه میفرسته با متن این که مثلا آیا شما 3 جون از این مسیر رد شدین، آیا چیزی دیدین، آیا چیزی شنیدین. ولی خب با اینکه این حرکت جالبی بود، باز هم سرنخی پیدا نشد. و این روزهایی که ما داریم ازش صحبت میکنیم روزهاییه که نه خبری از اینترنت، نه خبری از شبکه‌های اجتماعی، نه یوتیوبرهای جنایی وجود دارن که از کرایم سین مثلا لایو بذارن، نه ترو کرایم تاکرهایی که مثل الان همه چیز رو سریع پخش کنن. همه چیز دهن به دهن، شخص به شخص و یا از طریق تلویزیون و رادیو پخش می‌شد این ور اون ور. برسیم به 13 جون. الان 10 روزه که از مفقودی دنیس گذشته. دوستاش و خانواده‌اش همه باور دارن که دنیس هنوز زنده است. استیو یه کار جالبی میکنه، ماشینشو میره دقیقاً همون جایی پارک میکنه که ماشین دنیس رها شده بود. همه بدنه ماشینشو با یه عالمه اعلامیه ناپدید شدن دنیس پر میکنه تا هر کسی که از اون مسیر رد میشه چشمش بخوره به عکسش، شاید یه چیزی یادش بیاد. خانواده دنیس از جیب خودشون یه جایزه $10,000 تعیین کردن. شاید
انگیزه‌ای باشه برای کسی که چیزی میدونه ولی سکوت کرده. 15,000 تا اعلامیه دیگه چاپ میکنن و ما رسیدیم به آخر ماه جون که یک ریتم تلخ و تکراری توی زندگی خانواده هیوبر شکل گرفته. آیونی مادر دنیس دیگه اصلا از خونه بیرون نمیرفت. نه فقط به خاطر غم و غصه، بلکه چون نمیخواست ریسک کنه و کوچکترین تماسی رو از دست بده، با تصور اینکه شاید خود دنیس به من زنگ بزنه و یا بدتر شاید پلیس با ما تماس بگیره. از اون طرف پدرش دیگه کار نمیکرد. تمام وقتشو گذاشته بود روی پیدا کردن دخترش. همه چیزو مثل یک عملیات نظامی داشت جلو میبرد. تماسا رو بررسی میکرد، سرنخ واسه خودش چیده بود، میرفت اعلامیه پخش میکرد، توی مصاحبه‌های مختلف شرکت میکرد. پرونده دنیس رو فرستادن به هر برنامه‌ای که معروف بود تا بیشتر به گوش مردم برسه و این کار خیلی سخت بود برای مادر دنیس. باید میشست و برای تهیه کننده ها توضیح میداد که چرا پرونده گم شدن دخترش ارزش اینو داره که رسانه‌ای بشه. پدر دنیس ماشین خودش رو تبدیل کرده بود به یک بیلبورد متحرک. تمام بدنه ماشین پر شده بود از عکسای دخترش با شماره هایی که مردم بتونن زنگ بزنن اگه چیزی دیدن، اگر چیزی میدونن با اون شماره تماس بگیرن. پدرش هر بار یک دختر قد بلندی با موهای قهوه‌ای میدید میرفت سراغش، دستشو میزد رو شونه اون خانوم، میگفت دنیس تویی و خب اون خانوم برمیگشت. طبیعتاً پدر دنیس میدید که نه، این یک زن دیگه است. عذرخواهی میکرد و با یک قلب شکسته اما امیدوار برمیگشت خونه. اونقدر به نقطه بیپناهی رسیده بودن این خانواده که پدر دنیس میره سراغ روانشناس‌های ماورایی. اصلاً باوری نداشت به این چیزا، ولی با خودش میگه ما که همه چیزو امتحان کردیم، اینم روش. شاید علم و تکنولوژی و پلیس و بلا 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 نتونستن به ما جواب بدن، شاید این روانشناس‌های ماورایی بتونن به ما کمک کنن، اما خب اونا هم نمیتونن کاری انجام بدن. یه بار تصمیم میگیره که سگ خانوادگیشون سم رو ببره به همون جایی که ماشین دنیس رها شده بود. سم هیچ وقت آموزش ندیده بود که حالا مثلا بو بکشه و از بو کشیدن یک نفر رو پیدا کنه. ولی خب پدر دنیس با خودش گفت میخوام این موضوع رو امتحان کنم. باهاش پیاده رفت پایین بزرگراه. یک شیب تندی بود، حالت سرپایینی اونجا رو رفتن و من چقدر دلم اینجا برای پدرم تنگ شد. ما هم یه سگ خیلی بزرگی داشتیم، نژاد گریت دین، اسمش سزار بود و سزار رفیق گشت و گذار و کوهنوردیای پدرم بود. بچه‌ها معلومه من قشنگ دلم برای خانواده‌ام تنگ شده، نه چون هی دارم تو پرونده ها ازشون یاد میکنم، هی میگم مامانم، داداشم، برادرم، بابام اینجوری اونجوری. ای گوه به قبرت بزنن خمینی که ریدی تو کشور و ما مهاجرا الان باید از وطنمون، از عزیزامون دور بمونیم اینجوری. anyway برگردیم به پرونده. اونجایی که گفتیم پدر دنیس با سگشون سم رفت با امید پیدا کردن چیزی و چه اتفاقی افتاد؟ سم شروع کرد به دنبال کردن بوی دنیس و ما همین الان گفتیم که سم آموزش ردیابی از طریق بو ندیده بود، ولی حالا اینجا رو گوش کنید. مستقیم پدر دنیس رو کشون سمت یک هتلی که درست پایین اون مسیر بود. پدرش گفت که این نمیتونه اکسیدنت باشه، ولی از اون طرف به خودش میگفت سگ دیگه مثلا بازیگوشه، شاید داره شیطونی میکنه. برمیگردن خونه. فردای اون روز دوباره با سم میره، دوباره هی مثلا لباس از دنیس رو بهش داده بود، میگفت بو کن دنیس رو پیدا کن و سم دوباره میره دم اون هتل. پدرش مطمئن شد که نه دیگه واقعا اکسیدنت نیست و یک اتفاقی اینجا افتاده. فوراً رفت پیش پلیس ها رو خبر میکنه، اونا میان اون هتل رو بررسی میکنن، با تک تک کارمندهای هتل صحبت میکنن، ولی خب چیزی پیدا نکردن. و این هتلی که ما داریم ازش صحبت میکنیم یه جورایی میشه گفت موتل تا هتل. و توی موتل ها ما خیلی وقت ها دیدیم که مخصوصا تو پرونده های قدیمی الان باز ذره سفت و سخت‌تر میگیرن. یه نفر همینجوری میاد اصلا یه پول اضافه تری هم بده، یه شبی اقامت بکنه، ولی نخواد آیدی کارت نشون بده. حالا به هر دلیلی آیدی کارت همراهش نیست، اصلا خلافکاره، نمیخواد اسمی از خودش ثبت کنه یا حتی آیدی کارت فیک نشون بده. الان خب امکان نداره یه کسی توی یک هتلی چکین کنه و مشخصاتش ثبت نشه، ولی خب زمان قدیمی تر بود دیگه، این هتل هم ذره در و پیکرش باز بود، پس پلیس به اسم خاصی نمیرسه. اما این هتل رو، این بو کشیدن سم رو داشته باشید. ما باز برمیگردیم به اینجا.
برسیم با اکتبر که خانواده دنیس تصمیم میگیرن خودشون یه کارگاه خصوصی استخدام کنن به اسم لوگان کلارک که ما لوگان تا انتها صداش میکنیم. از همون اول لوگان گفت که این یه مورد ساده خراب شدن ماشین و ناپدید شدن نبوده. معتقد بود که دنیس توی یه جای دیگه کشته شده و اون ماشین فقط صحنه سازی بوده. بعد این کارگاه لوگان یک تیم خیلی بزرگی داشت که شامل خودش و 8 تا بازرس دیگه بودن. تمرکزشو میذاره روی پر کردن یک شکاف زمانی مهم. فاصله بین ساعت 2 و 5 دقیقه صبح که دنیس راب رو دم خونش پیاده کرده بود، آخرین بار راب دنیس رو دیده بود، تا 5 و نیم صبح. یعنی وقتی که اولین راننده گزارش داد ماشین دنیس رو کنار جاده دیده. لوگان با 5 تا راننده صحبت کرده بود. همشون تایید کرده بودن که بین ساعت 2 تا 5 و نیم صبح ماشینی اونجا ندیده بودن. پس به نظر می رسید ماشین اون 3 ساعت اول اصلا اونجا نبوده. نظریه لوگان این بود که دنیس اصلا خودش تا اونجا رانندگی نکرده. میگفتش که یه کس دیگه این ماشینش رو آورده تا اونجا، تا نزدیکای طلوع آفتاب حالا مثلا در ماشین رو باز کرده و این چیزا و صحنه سازی کرده. به قولی میگه اون لاستیک ترکیده، چراغای روشن، همه اینا جوری چیده شده که نشون بده دنیس گیر کرده و بعد مفقود شده، در صورتی که همچین چیزی نبوده. خب این نظریه هم میتونه منطقی باشه، میتونه درست باشه، تا اینکه یه نفر که واقعا یه چیزی دیده بود تصمیم میگیره که سکوتش رو بشکنه. یه خانومی با پلیس تماس میگیره که همین موقعی که لوگان این نظریه رو داره و میگه که تو خط زمانی که لوگان گفته هیچ کس ماشین دنیس رو ندیده، من دیده بودم ماشین دنیس رو. حالا چرا زودتر به پلیس این حرف رو نزده بود؟ به خاطر اینکه فکر کرده بود قطعاً بقیه دیدن و بقیه این اطلاعات رو به پلیس میدن. از این فکرها که حتما یکی دیگه هست به پلیس زنگ بزنه، من بی خود زنگ نزنم، من به خودم دردسر ندم. میدونید فکری که ممکنه تو سر خیلی از ما آدم‌ها بیاد توی چنین شرایطی، حالتی که ولش کن، چرا من به خودم زحمت بدم، فضول زیاده، یکی دیگه به پلیس میگه. ساعت چند ماشین دنیس رو دیده بود؟ 2:25 دقیقه صبح. با همون وضعیتی که خانواده و پلیس ماشین رو پیدا کردن. یعنی چی؟ یعنی دنیس تو راه برگشت از خونه راب همون حوالی 2:25 کنار زده و دیگه اون موقع توی ماشینش نبوده. پس هر چیزی اتفاق افتاده خیلی سریع پیش اومده. تقریباً 1 سال بعد، 1 سال گذشته و دنیس هنوز پیدا نشده. توی مارچ 92 یه جسد پیدا شد. این جسد توی باغ پرتقال پیدا شد. تقریباً همقد و وزن دنیس بود، اما لباساش با لباسایی که اون شب دنیس تنش کرده بود خیلی فرق داشت، هم از نظر رنگ هم استایل. مثلا دنیس لباسش یه حالت مجلسی طور داشت، مجلسی مثلا کلاسیک و مشکی بود، اما لباسهایی که تن این جسد بود سفید بود و اسپورت بود. اما با این حال تنها سرنخی بود که ممکن بود به پرونده دنیس ارتباط پیدا کنه. پس پلیس خیلی موضوع رو جدی میگیره، میبرنش برای آزمایش کردن و در نهایت پزشک قانونی بر اساس صورت جسد تشخیص دادن که نه، این زن دنیس نیست. پس این یکی موضوع هم خورد به بن‌بست. 1 سال کامله که دنیس گم شده، هیچ نشونه ای ازش ندارن. مادر دنیس 49 ساله شده اینجا و فهمیده که سرطان سینه گرفته. باید سریع تحت عمل قرار می گرفت، اما خب تنها چیزی که براش مهم نبود سلامت خودش بود. به تنها چیزی که فکر میکرد دختر گم شدهش بود. حالا درست توی این زمانی که این خانواده توی تاریکی، توی غم، قصه، گریه، نگرانی، ناامیدی فرو رفتن، گیر کردن، 400 مایل اون طرفتر یک زوج دیگه‌ای توی آریزونا دارن زندگی خودشونو میکنن. زوجی به اسم جک و الین کورت که یه ذره میخوایم دنیس، خانواده دنیس و تحقیقات پلیس رو بذاریم کنار، راجع به این زوج بیشتر صحبت کنیم. جک و الین هم مثل پدر و مادر دنیس بچه داشتن، پدر و مادر بودن. با این تفاوت که الان بازنشسته شده بودن، نوه داشتن، مشغول لذت بردن از زندگی شخصی و زندگی بازنشستگیشون بودن. یک تفریح خاصی پیدا کرده بودن. میگن الان که ما دیگه سنمون رفته بالا و میتونیم تایممون رو برای خودمون داشته باشیم، بیاییم اون کاری که همیشه دوست داشتیم رو بکنیم. چه کاری؟ گشتن توی بازارهای دست دوم برای پیدا کردن وسایل قابل فروش. خیلی این زوج عاشق فروشندگی بودن. همیشه آرزوشون این بود که ما بازنشسته شدیم مشغول این کار شیم.
بعد از چند سالم افتادن روی یه زمینه خاصی، زمینه رنگ، حالا خرید رنگ کردن ساختمون، رنگ کردن دیوارها، هر چیزی که مربوط به رنگ بود. اینقدر رنگ جمع کردن که نه یکی بلکه 2 فروشگاه رنگ باز کرده بودن. حالا که با این زوج بیشتر آشنا شدیم، یکم دیگه بزنیم جلو، برسیم به سال 1994 که 3 سال از گم شدن دنیس گذشته. جک و الین مثل خیلی از بارهای دیگه داشتن رانندگی میکردن برن سمت یک بازاری. این بازار مخصوص هنرمندها یا دست فروشها و از این بازارهای محلی بود، به امید اینکه توی این بازار بتونن حالا مثلا هم خودشون رنگهاشون رو بفروشن اگر از اون بازار خوششون اومد، هم شاید یه چیزی دیدن و خواستن بخرن بعداً برن به یکی دیگه بفروشن. توی اون بازار یک غرفه جدیدی رو میبینن که قبلا توی دوره‌های قبلی این بازارا ندیده بودن. غرفه چی بود؟ غرفه رنگ بود. الین اینجوری بودش که ما رقیب پیدا کردیم، ما هم رنگ میفروشیم، این یارو هم توی غرفش داره رنگ میفروشه. یه آقایی پشت میز بود. الین میره جلو بهش میگه رقیب ما میخوای بشی؟ آره. اون آقا میخنده میگه رقیب چرا؟ خوش اومدین به غرفم. اون مرد حدوداً 40 ساله به نظر میرسید. عینک داشت، لاغر بود، یک چهره بسیار معمولی داشت و خب عین این زوج عاشق رنگ بود. همین باعث میشه که یک مکالمه ساده و دوستانه بین این 3 نفر شکل بگیره. اسم این آقا جان بود. گفت تازه 6 ماه اومده تو این منطقه و میخواد نزدیک مادر و برادرش باشه. پدرش هم بیمارستانه. میگه قبلا توی کار ساخت و ساز بوده، یک شرکت بزرگی داشته، ولی خب چون اینجا کسی رو نمیشناسه نتونسته هنوز مشتری پیدا کنه، اما یک عالمه رنگ داره برای فروختن. شهری که بودن پرسکات بود، شهریه که مردمش هنوز دم در خونه واسه همدیگه دست سکون میدن. کافه ها سفارش تو حفظن، میتونی بری بگی همون همیشگی. بزرگترین و جنجالی ترین خبر محلی میتونه مثلا افتادن یه صندوق پستی باشه، به خاطر اینکه یه نوجوانی داشته شیطنت میکرده، مثلا زده شیکونده این صندوق پستیو. یه شهر تو دل کوههای آریزونا با یه حس کلاسیک وسترن. تو این شهر انگار دنیا هنوز آرومه، دور از هرج و مرج بقیه جاها، جایی که مردم پستچیشون رو میشناسن، همه همسایه ها هم رو با اسم صدا میزنن. و اون چیزی که من همیشه برای این شهرهای کوچیک میگم، یکی سر شهر بگوزه ته شهر طرف میفهمه. برای جک و الین کاملا منطقی بود که یک آدم تازه واردی نتونه توی همچین جایی کار پیدا کنه، نتونه مشتری پیدا کنه. به علاوه این که خب خیلی خونه‌ای هم اینجا وجود نداره که در حال بازسازی باشه. معمولا همه خونه‌هاشون اصلا خودشون بازسازی میکنن. ولی از اون طرف پیش خودشون میگن ما که کارمون داره میگیره، ما که این همه مشتری داریم برای فروش رنگ و یا مثلا مشتری داریم که بریم خونه هاشون رو رنگ کنیم، خب اگه این یارو هم اینقدر رنگ داره بذار بریم ازش بخریم. همین باعث میشه برای آخر هفته دیگه دوباره برن همون بازار، همون غرفه و از جان یه سری رنگ بخرن. از اون طرف از جان یه چیز دیگه هم میپرسن، میگن ببینم به جز رنگ چیزای دیگه هم داری برای فروش؟ چون ما تو کار خرید و فروش لوازم دست دو هم هستیم. جان همیشه با یه ون سفید میومد به اون بازار و اون نزدیکی ها پارک میکرد. همه سطلای رنگشو تو همون ون می آورد. غرفش پر از سطلای رنگ روی هم چیده شده بود و جک و الین هم شروع کردن ازش خرید کردن. هر رنگی که میشد، هر رنگی که ارزون تر بود و ازش میخریدن. تا اینکه روز شنبه میرسه، 9 جولای، باز دوباره جان رو میبینن، باهاش گرم میگیرن و این بار جان یه چیز دیگه ای میگه ببینید اینا فقط بخشای خیلی کم و کوچیکی از رنگاییه که من دارم من توی خونم چندین برابر این رنگهایی که الان دارید اینجا میبینید رنگ دارم. خب جک هم یه تاجر بود دیگه، چشاش برق میزنه، با خودش یه حساب کتابی میکنه که من اگه بتونم این رنگا رو مثلا چسخر کنم، خیلی ارزون بخرم، بعد با قیمت خوب بفروشم، سود خیلی خوبی نصیبم میشه. جان آدرس خونش رو میده به این زوج، میگه که مثلا پاشید بیایید خونه من فلان روز، فلان ساعت، فلان تاریخ. و خونه‌اش توی یک منطقه فوق‌العاده لاکچریه، یه خونه‌ای که یک منطقه‌ای که پر از خونه‌های گرون قیمت و زمین‌های گلفه. وقتی به خونه جان رسیدن، چند تا ماشین دیگه هم اونجا پارک بود. این زوج با نوه‌شون رفته بودن اون روز خونه جان. در حالی که جان داشت رنگا رو به جک نشون میداد، الین بهش گفت که نوام دستشویی داره، میشه ما بریم از دستشویی حیاط استفاده کنیم؟ میشه دستشویی تا حیاطو بهمون نشون بدی؟ و خب این یک سوال خیلی عادیه دیگه، شما رفتی خونه یه نفر میخواد دستشوییش استفاده کنه، تازه اونم نه دستشویی توی خونش، دستشویی داخل حیاطش.
ولی ریاکشن جان یک ریاکشن عادی نبود. جان یهو رفتارش عوض میشه، یهو لحنش خشک و بیروح میشه و به الین میگه که نه، نود نمیتونه از اون دستشویی استفاده کنه، آب خونه قطع، دستشویی کار نمیکنه، کسی هم نمیتونه ازش استفاده کنه. و این خیلی عجیبه، ما داریم از یک محله بسیار گرون صحبت میکنیم، محله‌ای که امکان نداره آب داخلش قطع شه. مشخص بود که جان داره یه بهانه کاملا الکی میاره. الین با خودش فکر میکنه اوکی، شاید جان از این آدماست که اصلا با بچه‌ها حال نمیکنه، از بچه‌ها خوشش نمیاد، یا شاید پیش خودش فکر کرده ممکنه نوه‌شون بزنه یه چیزی رو توی مثلا این خونه لاکچری بشکونه یا خراب کنه. اما خب به هر حال از جواب و ریاکشن جان هم خوشش نیومد. یه ذره چشخوره رفت، بهش گفتش که خیلی خوب باشه، ما میریم از یه پمپ بنزین استفاده میکنیم، ما میریم دستشویی دیگه. ولی همون موقع جان دوباره عصبی شد و سر نوه الین داد زد. این بچه فقط داشت با یه تفنگ اسباب بازی میکرد، واسه خودش داشت ماستشو میخورد و جان یهو سرش داد میزنه میگه بس دیگه، اینجا این محله آرومه، اینقدر سر صدا درست نکن. حالا ساعت چنده؟ ظهره، وسط روزه و اصلا اشکالی نداره که یه بچه با یه تفنگی بازی کنه. ولی خب از نظر الین شخصیت جان از این کاراکترایی بودش که از کاه کوه میسازه. از اون طرف الین یه ذره به دلش بد میفته، با خودش میگه چرا نمیخواد جلب توجه شه؟ چه اشکالی داره یه بچه داره توی یه خونه با یه تفنگی بازی میکنه، این تفنگ بادیا؟ نکنه تجارتی که راه انداخته غیر قانونیه و بابتش جواز نداره؟ نکنه اصلا این همه رنگو دزدیده؟ نکنه اصلا صاحب این خونه نیست و دزدی اومده توی این خونه؟ چون ببینید خود جان نه ماشیناش گرون قیمت بود، گفتیم چند تا ماشین دیگه هم پارک بود، ولی همشون این ماشین نمیدونم چی بگم، ماشین خیلی ارزون قیمتی بودن. و نه لباسش مثلا سر و وضع خیلی آنچنانی و لاکچری داشت، نمیخورد، داداشمون نمیخورد به این محله. برای همین الین کم کم مشکوک میشه، میره یه ذره بیشتر میگرده، یه نگاهی میندازه اون ور حصار داخل حیاط پشتی و میبینه همه چیز به هم ریخته است. سطلای رنگ روی هم چیده شده بودن ولی نامنظم، کلی ابزار، نردبون، چوب، وسایل ساخت و ساز، علف‌ها خیلی بلند شده بود، حالت وحشی بودن، همه جا رو گرفته بودن، انگار مدتی بود کسی کوتاهشون نکرده بود، یک آشفتگی کامل. سوای این چیزایی که میتونست مقداری عجیب باشه، یه چیز دیگه هم باعث شد الین خیلی تعجب کنه. یه کابل نارنجی بلند از پشت حصارای خونه همسایه بغلی اومده بود، رفته بود تو حیاط جان. خیلی کنجکاو میشه، این سیمو دنبال میکنه ببینه به کجا میره. دنبال کابل رو گرفت، رسید به یک کامیون زرد رنگی، از همون کامیونایی که برای اسباب کشی اجاره میدادن. ولی یه سوال بزرگ توی ذهنش اومد، چرا باید یکی برق بکشه برای یه ماشین باری؟ مگه تو چیه؟ مگه قرار روشن باشه؟ از اون طرف جان گفته بود که 6 ماهی هست به این خونه نقل مکان کرده. خب وقتی 6 ماه گذشته، تو واسه چی دیگه باید یه کامیونی که الان 6 ماه از اساس کشید گذشته رو توی خونت نگه داری؟ چرا باید این کامیون بمونه؟ اواخر یه نفر سر این زوج کلاه گذاشته بود، ازشون کلاهبرداری کرده بود و الین اینجوری بود که دوست نداشت دوباره این اکسپریانس بد رو به دست بیاره و اگر جان یک آدم کلاهبرداره دوباره این اتفاق براشون بیفته. نمیخواست وارد یک ماجرایی بشه که بوی خلاف میده یا سر خودشون کلاه بره. هیچی نمیگه، وای میسه. کار جان با جک که تموم شد، میشینن توی ماشین. به محض اینکه میشینن تو ماشین، همه چیزو برای جک تعریف میکنه. جک بعد از اینکه حرفای همسرشو گوش داد، موافق بود، تایید کرد حرفاشو. گفت آره به نظر منم این آدم خیلی مشکوک بود، مخصوصا اینکه یک عالمه چمن رشد کرده بود دور و بر تایرای این کامیونه و این چیو نشون میده که این کامیونه خیلی وقت تکون نخورده از جاش. الین یهو یه چیزی یادش میاد که توی بازاری که میرفتن و کار میکردن یک مشتری ثابتی داشتن به اسم کاراگاه استیون و این کاراگاه استیون اتفاقا توی بخش خودروهای سرقتی کار میکنه. پس الین تصمیم میگیره شماره پلاک اون کامیون رو یادداشت کنه و همون موقع متوجه میشه که پلاک این کامیون از یک ایالت دیگه است که خب اینم باز خودش خیلی عجیبه. خیلی آروم و یواشکی تا هنوز خونه جان بودن، حالتی که جان نتونه ببینه. دفترچه یادداشتشو بر میداره، شماره ها رو سری مینویسه. از اون طرف جک آروم در حال رانندگی بود، با جان خدافظی میکنه. جانم دم در وایساده بود، داشت دست تکون میداد، حالتی که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. فردای اون روز یعنی 11 جولای سال 94 کاراگاه استیون میاد فروشگاه، اون فروشگاه رنگ الین و جک، و همه چیزو راجع به اون موضوع کامیون و این داستانا برای این کاراگاه تعریف میکنن.
کاراگاه مشخصاتو میگیره، شماره پلاک و سریال نامبر اون کامیونو میگیره، میگه حتما بررسیش میکنم و خبر میدم. اما بررسیاش خیلی قرار نبود پیچیده باشه و طول بکشه. به محض اینکه این پلاکو توی سیستم میزنه و چیز خاصی پیدا نمیکنه، میره سراغ زدن سریال نامبر این کامیون و اونجا بود که حقیقت معلوم شد. کامیون 6 ماه پیش از یک شعبه توی کالیفرنیا سرقت شده بود. خب الان دیگه موضوع جدیه. استیون با یه سری پلیس دیگه توی یه سری منطقه دیگه تماس میگیره و روز چهارشنبه 13 جولای مأمور میفرستن تا بره و با جان صحبت کنه درباره اون کامیون که بفهمن اصلا داستان این کامیونه چیه. خب مشخص بود که یکی پلاک این ماشین رو عوض کرده، اما قضیه خیلی مشکوک تر از اینا به نظر می رسید. شما ببینید الان فقط بحث یک کامیون دزدی نبود، بحث یک کامیون دزدی با پلاک جعلی بود که توی یک محله بسیار مرفه نشینه، یه خونه‌ای که بین این همه خونه آنچنانی یه وضعیت خیلی به هم ریخته‌ای داره. بقیه خونه ها همه مرتبن، لاکچری ان، آنچنانی ان، اما این خونه با این که بزرگه، ما بین این خونه ها تو این منطقه آنچنانی انگار که خوکدونیه. پلیس همون کابل برق بلند نارنجی رنگ رو که از خونه بغلی اومده بود وصل شده بود به پشت این کامیون دید و اتفاقا خیلی هم براشون عجیب بود. برای همین اولین چیزی که تو ذهنشون رسید اینه که اوکی، این آدم یه لب ساخته، لب مواد مخدر توی این کامیونه. میدونید دقیقاً اون وایب بریکینگ بد. یه جورایی همه چی داشت برای پلیسا داد میزد که جان داره ادعا میکنه که یک آدمیه تو کار مثلا بیزینس رنگه، در واقع داره یه چیز دیگه میفروشه. واسه همین اون مأموری که رفته بود برای بررسی خیلی سریع با واحد مواد مخدر تماس میگیره. عصر همون روز مأمورای واحد مواد مخدر رسیدن. چون ماشین دزدی بود اجازه داشتن که بدون حکم اطرافشو بگردن. وارد خونه نمیتونستن بشن، اما توی حیاط آزاد بودن. ولی با اینکه دنبال مواد شیمیایی بودن، چیزی که مستقیم نشون بده یه کار غیر قانونی داره انجام میشه، نتونستن همچین چیزی رو پیدا کنن. تنها چیزی که پیدا می‌کردن یه سری سطل رنگ بود و یه عالمه شلوغ پلوغی. اما وقتی مسیر کابل رو دنبال کردن، دیدن که این کابل از پشت کامیون رد میشه و میره از روی حصار میره توی حیاط همسایه بغلی و وصل شده به پریز برق بیرونی خونه همسایه. یعنی جان هم برق میدزدید، هم ماشین دزدیده بود، هم پلاک جعلی استفاده کرده بود. میرن در خونه جان رو میزنن ولی هیچ کس جواب نمیده. مامورا میگن خیلی خب بریم سراغ خود ماشین، ببینیم مثلا این ماشین چی به چیه. شاید اون چیزی که دنبالشیم مثلا تو خونه نباشه و تو خود همین کامیون باشه. شاید این کامیون رو با برق روشن نگه داشته که چیزهایی که برای ساخت مواد مخدر توی این مثلا کامیون داره خراب نشن. سعی کردن در کامیون رو باز کنن ولی خب قفل بود. از اون طرف چون این ماشین یک ماشین دزدی اعلام شده، از نظر قانونی اجازه داشتن که قفل رو بشکنن. پس یک قفل ساز خبر میکنن. قفل ساز میاد در کامیون رو باز میکنه و حالا بریم ببینیم داخل کامیون چیه. توی کامیون پر بود از سطلای سفید دربسته. به نظر میرسید پر از مواد شیمیایی باشن. ولی وقتی سمت چپ رو نگاه کردن تازه فهمیدن که اوکی، این کابل برقی که اومده دقیقاً به چی وصله؟ وصل بود به یک فریزر بزرگ سفید به اندازه 6 فوت در 3 فوت. اون فریزر یه چیز معمولی نبود، خیلی بزرگ بود. نه تنها یه قفل محکم بهش داشت، بلکه با یک عالمه نوار چسب هم حسابی دور تا دورش بسته شده بود. پلیسا با خودشون فکر کردن اوکی بالاخره کشفش کردیم. فکر کردن قرار جانو به خاطر ساخت مواد مخدر دستگیر کنن. اما خب احتیاط واجب بود دیگه، چون در هر صورت نمیدونستن که با چی توی این فریزر روبرو میشن. برای همین یکی از کاراگاه‌ها رفت یه لباس کاملا محافظت شده پوشید، لباسی که ماسک داشت، دستکش دستش بود، از این لباس‌های یه سره مخصوص صحنه‌های جرم CSI، و بعدش قفل ساز قفل اون فریزر رو شکست. یه کارگاه دیگه هم اونور وایساده بود، دوربین به دست، و داشت همه چیز رو فیلم برداری میکرد. وقتی در فریزر باز شد همه چیزی ها تغییر کرد. اولین چیزی که دیدن یک جسم بزرگی بود که پیچیده شده بود توی یه پلاستیک مشکی، و بعد یک بوی خیلی بدی همه جا رو برداشت. یه بوی سنگین، یه بوی واقعا خفه کننده، و حال همه رو بد کرده بود این بو. کف فریزر
پر از چیزی بود شبیه خون، ولی خونهای یخ زده. خب اون منطقه پر از شکارچیه، پس احتمال دادن که این جسم شاید یه حیوان باشه، مثلا یه گوزن یا یه چیزی شبیه به گوزن. یکی از کارآگاه‌ها دستشو کرد توی فریزر تا این جسم رو لمس کنه و یهو دستشو میکشه عقب. میفهمه با یه گوزن طرف نیست. اون چیزی که لمس کرده بود شبیه شونه یه آدم بود، یه بازو، یه بدن. و کارآگاه‌ها توی این پوینتی هن که رفتن دنبال مواد مخدر و به یک فریزری میرسن با امید اینکه اوکی مواد مخدر توی این فریزره، و وقتی در فریزر رو باز میکنن میبینن یه چیزی شبیه جسده. اوکی باشه، جسد حیوونه. و وقتی بهش دست میزنن میبینن نه، یک جسد انسان روبروی ماست. چیزی بسیار تاریکتر و وحشتناکتر از اون چیزی که تصورشو کرده بودن و اصلا به خاطرش توی اون صحنه بودن. اون کیسه مشکی رو با احتیاط پاره کردن و اولین چیزی که توجهشون رو جلب کرد، یعنی از اون کیسه مشخص بود، 2 دست بود که با دستبند از پشت به هم بسته شده بود. این 2 دست ناخن‌های بلند و لاک زده‌ای داشتن، یک انگشتر زنونه توی دستش بود و خب همه اینا داشت به کارآگاه‌ها میگفت احتمالاً ویکتیم یک زنه. کیسه رو که بیشتر باز کردن میبینن آره بدن متعلق به یک زنه، توی یه پوز زانو زده قرار گرفته. دستا رو که گفتم بهتون از پشت بسته شده بود و روی سرش چندین و چند کیسه پلاستیکی سفید کشیده شده بود. دیگه الان بحث یه کامیون دزدی و برق دزدی از همسایه بغلی و اینجور چیزا نبود. الان بحث یک مردر سینه، یه قبر یخزده سیار. اما سوال این بود این زن کیه و چی به سرش اومده؟ تنها کسی که میتونست جواب همه سوالها رو بده جان بود و جان هم ناپدید شده بود. اومدن که این فریزر رو از برق بکشن بیرون، اما یه چیزی به ذهن پلیسا اومد. فهمیدن اگر ما این فریزر رو از برق بکشیم بیرون یخچال خاموش میشه و این جسد به سرعت شروع میکنه به آب شدن و رو به تجزیه و فساد میره. برای همین این کارو نمیکنن. در اونجا رو میبندن، میذارن که جسد توی همون فریزر باشه، دست نگه میدارن در واقع، و فوراً با پزشکی قانونی و تیم مخصوص کرایم سین تماس میگیرن. پزشکی که سر صحنه حاضر شد یه متخصص آسیب شناسی قانونی بود که باید تصمیم میگرفت چجوری با این جسد یخزده برخورد کنن که خراب نشه. دستور داد باید کل ماشین رو با فریزرش ببرن سمت پزشکی قانونی. این رو هم بگم پلیس تا اون زمان تا حالا با همچین پرونده‌ای برخورد نکرده بود. این پزشک هم تا حالا همچین پرونده‌ای ندیده بود. از اون طرف نگران تجزیه پوست انگشتا بود، چون اگه بدن بیش از حد سریع یخزدایی میشد پوست انگشتا انقدر چروک میشد که دیگه امکان گرفتن اثر انگشت وجود نداشت و اگه به اون مرحله میرسیدن دیگه هیچ راهی برای تشخیص هویت جسد نبود. اون کامیون رو همراه با فریزر داخلش منتقل کردن به اداره پزشکی قانونی. با دقت کامل بدن رو از توی فریزر آوردن بیرون، بردن توی یک بخشی که دماش همونجوری سرد باشه. دکتر با همون نگاه اول فهمید که بدن متعلق به یک زن جوونیه که داخل چند تا لایه کیسه پلاستیکی پیچیده شده. هر لایه با یک دقت خاصی بسته شده بود، اونقدر دقیق که حس می‌کردی میدونید این یک حرکت تصادفی و یا عجولانه نیست از سمت قاتل. انگار یه جور کار دستیه، یه جور کار هنریه، یه آیین یا مراسم برای طرف. قاتل عجله نداشت، قاتل وقت گذاشته بود، دقیق بود، انگار با عشق و علاقه این کار رو انجام داده بود. دکتر تلاش میکنه دستبندا رو باز کنه اما واقعا امکان پذیر نبود. سوای این که حالا سال زیادی از بسته شدن این دستبندها گذشته بود، خیلی هم تنگ بسته شده بود. پس از بولت کادرز استفاده میکنن. ببینید این دستبندها انقدر تنگ بود که مثلا شما یه کوچولو نوک انگشتت هم نمیتونستی لای این دستبند فرو کنی، یعنی کیپ خفت بسته شده بود به دستهای این جسد. یه حالتی که انگار قاتل میخواست مطمئن باشه که این زن هرگز نمیتونه تکون بخوره. توی اون کامیون یا داخل فریزر نه اثری از کارت شناسایی این زن بود، نه کیف پولی پیدا کردن، نه اسمی، نه هیچی. فقط یک بدن یخزده از یک زن جوان داشتن که به نظر میومد حدود 20 و چند سال است، زیر 30 ساله. بعد نوبت رسید به برداشتن اون 3 کیسه زباله سفیدی که روی سر زن کشیده شده بود. خب گفتیم این کیسه ها هم شخص قاتل یا حالا قاتلین با نوار چسب خاکستری کاملا پیچیده بودن به همدیگه، بسته بودنش.
اینقدر زیاد چسب زده شده بود به این زن روی سرش و این کیسه ها که نه تنها دور تا دور سرش بلکه از روی دهن تا بالای پلکاش هم چسب کشیده شده بود. این یعنی چی؟ یعنی قاتل نمیخواست قربانی ببینه، نمیخواست قربانی حرف بزنه. بعد از اینکه چسبا رو خیلی با احتیاط باز کردن، یه چیزی از دهن این زن افتاد بیرون. یه تیکه پارچه گلوله شده. این پارچه خیلی عمیق فرو رفته بود تو گلوی مقتول. وقتی که کیسه ها رو کامل از سر مقتول برمی‌دارن، پزشک متوجه شد جمجمه این زن شکسته و خیلی هم بدجور شکسته. وقتی میگم جمجمه شکسته شده، مثلا یه حالا آثار جراحت کوچیک نه در این حد. صورتش کبود بود، ورم کرده بود و وقتی کیسه ها رفتن کنار، بخش هایی از مغزش از طریق شکستگی های باز جمجمه بیرون زده بود. ببینید انقدر وضعیت شکستگی جمجمهش افتضاح بود. خب تو این موضوع که این یک قتله هیچ شکی وجود نداشت، از کاملا واضح بود. نکته عجیب بعدی که پزشک متوجه شد این بود که هیچ جای بدن این زن نشونه ای از زخم‌های دفاعی نداشت. یعنی اصلا نتونسته بود بجنگه، نتونسته بود مقاومت کنه. یه حالتی که شاید انگار سورپرایز شده، قاتل با سورپرایز حمله کرده بهش. تیم پزشکی قانونی میگه که انقدر جمجمه این زن آسیب دیده که از تخصص اصلی ما خارجه. اگه میخوایم بفهمیم که دقیق چند تا ضربه بهش خورده، دقیق بفهمیم با چی یا چیا به سرش ضربه خورده، دقیق بفهمیم که چه آسیبی به چه بخش هایی از جمجمه سرش وارد شده، این از تخصص ما خارجه و باید یک انسان شناس بیارید. خب یک متخصصی رو میارن که اصلا حوزه کاریش روی مثلا استخونها و جمجمه و اینا بود. از اون طرف قبل از اینکه بدن مقتول شروع کنه به ذوب شدن و تجزیه شدن، یه دکتری، اون دکتری که داشت همه اینا رو آزمایش میکرد، به صورت کاملا غریزی یه کار خیلی مهمی انجام میده. چون این زن رو در حالی که کامل برهنه بود پیدا کردن، این احتمال رو میده که انگیزه شخص قاتل جنسی بوده و این قتل به خاطر حالا تجاوز اتفاق افتاده. پس بلا فاصله سعی کرد نمونه برداری کنه از این بدن تا اگه DNA وجود داشته باشه روی بدنش بتونن به دست بیارن. حالا چجوری نمونه برداری میکنه؟ با دسته چاقوی جراحی خیلی آروم روی سطح یخ زده رو خراش میده، اون بخشی که دور و بر اندام جنسی مقتول بود، و تیکه های یخ رو داخل یه سری ظرفای مخصوص آزمایشگاهی میریزه به امید اینکه بعداً بتونه از این یخ‌ها DNA قاتل رو جمع آوری کنن. همین دکتر با اینکه صحنه بسیار عجیب و دردناکی رو تا به حال توی پرونده کارش دیده بود، با همچین چیزی روبرو بود، خیلی حرفه‌ای برخورد میکنه. یه کار دیگه انجام میده. من از این کارش هم خیلی خوشم اومد. ببینید ما داریم از امکانات چندین سال پیش حرف میزنیم، ما اینم در نظر داشته باشید. با سشوار خیلی آروم شروع کرد به گرم کردن دستا، فقط در حدی که خطوط انگشت روی نوک انگشتا باقی بمونه و دیده بشه. با دقت دونه دونه انگشتا رو غلط داد توی اون بیلبیلکا. چیه اثر انگشت میگیرن؟ جوهره. اثر انگشت گرفت و فرستاد به دیتابیس افراد گم شده. بعد از این کار رفتن تا بدن مقتول رو کامل بررسی کنن. توی موهاش گوشواره پیدا کردن. دور گردنش یه گردنبند بود با آویز قلب. یه انگشتر دلفینی مانند دستش بود. سر و صورتش پر از زخم بود، مشخص بود که خیلی آسیب دیده. یه بریدگی بزرگ بالای چشم چپش بود، یه بریدگی دیگه روی پیشونیش قرار داشت. یه خراش و بریدگی دیگه هم کنار جایی که رویش مو اتفاق میفته. چی میگم؟ مو در میاد. چون یهو ادبی میشم، رویش مو. تعداد ضربه ها به قدر زیاد بود که نمیتونستن بشمارن که دقیقاً چند ها ضربه به این زن وارد شده. و اینجا بود که اون متخصص انسانشناس میاد تا جمجمه رو بازسازی کنه، بررسی کنه و بفهمن که قاتل با چی و چند بار ضربه زده به این زن. از اون طرف اون کاراگاه استیو میره با اون زن و شوهر، با الین و جک صحبت میکنه. خب الین یه ذره ترسیده بود وقتی که میفهمه موضوع قتل و به کاراگاه میگه که اینجوری شده. همون داستانی که من براتون تعریف کردم و تعریف میکنه. میگه که ما اونقدر جان رو نمیشناسیم، داستان از این قرار بوده، ما رفته بودیم اون روز خونش مثلا رنگ ازش بگیریم یا حالا اگر وسایل دیگه ای داره، این اتفاق افتاد اون اتفاق افتاد، من به این آدم شک کردم، شماره پلاک و ایناشو یادداشت کردم و مثلا دیگه خب به کاراگاه استیو دادم.
حالا ما جسد رو توی پزشکی قانونی و پیش متخصصین و دکترا و اینا بذاریم کنار، ببینیم جان کجا رفته. قطعا به خودتون فکر کردید جان فرار کرده دیگه، مثلا از شهر رفته بیرون، یا توی همون شهر حالا قایم شده، یا تو حالتهای بدتر اصلا از اون ایالت داره میره بیرون. نه خیر، جان برای خودش داشت زندگیشو میکرد و خیلی ریلکس دور برای ساعت 5:30 عصر همون روز برمیگرده خونه. خب پلیسا هم اونجا وایساده بودن دیگه، به امید اینکه شاید واقعا این آدم برگرده خونه و ما دستگیرش کنیم. پلیسا میبینن یه جیپ قرمز جلوی خونه جان پارک کرد و کی داخل ماشین بود؟ جان به همراه مادرش ان. پلیسا به سرعت دور تا دورشو گرفتن، کشیدنشون از ماشین بیرون، با اسلحه تهدیدشون کردن، گفتن مثلا با خودتون رو تسلیم کنین، دستاتون رو بزنین رو سرتون. به جان گفتن به جرم دزدی کامیون بازداشتی و مستقیم بردنش به اداره پلیس. اما انو جداگونه برای بازجویی اونجا نگه داشتن. مشخص شد که اون خونه‌ای که برق ازش دزدیده شده بوده مال مادر جان ان بوده. به مادرش میگن اجازه میدی داخل خونت رو بررسی کنی؟ میگه که نه. و پلیس هم میگه اوکی مشکل نداره، ما آلردی برای حکم تفتیش اقدام کردیم، نه فقط برای خونه تو، برای هر دوتا ملک، یعنی همینطور خونه پسرت. و تا چند ساعت دیگه این حکم میرسه و مادر جان اصلاً خوشش نیومد وقتی اینو شنید. به پلیسا میگه من از این سیم برق چیزی نمیدونم، خبر نداشتم، فقط میدونم که همسایه ها خیلی از به هم ریختگی حیات پسرم شاکی بودن، چند بار کامپلین کرده بودن، ولی خب ما گفته بودیم آقا 4 دیواری اختیاری. بهش میگن راجع به این کامیون چیا میدونی؟ میگه نمیدونم، من فکر میکردم جان این کامیونو نگه داشته که همه این آتشخالایی که توی حیاتش داره رو بریزه توی این کامیونو ببره یه جا بریزه دور. میگن از جان بیشتر بگو. میگه جان خیلی پسر گوشه‌گیریه، هیچ دوستی نداره، فقط برگشته بود آریزونا چون پدرش بیماره و توی بیمارستانه. اما بیشتر از این که نگران پسرش باشه، نگران این بودش که پلیس حق نداره بدون داشتن حکم بره خونه منو بگرده و پلیس هم نمیخواست این کارو بکنه، ولی خیلی وسواس داشت و اینو میگفت که تا حکمتون نیامده نمیتونید برید تو خونه منو بگردینا. حتی اعتراض کرد، گفت من بدم میاد پلیس بره تو خونه‌مو بگرده، اگه این کارو کنید میخواید همه لوازممو به هم بریزید، خونه‌مو داغون کنید، به هم بریزید. و پلیس میگه که کاریه که باید بکنیم، اگه خیلی ناراحتی میتونی بری تو هتل بمونی. ان قبول نمیکنه و میگه نه من نمیخوام برم هتل، میخوام بمونم همینجا ببینم. و یه صندلی مسافرتی برمیداره، درست میذاره جلوی در خونه تا همه حرکات پلیس رو زیر نظر بگیره، مثلا انگار خود اون کاراگاهه. و حالا بریم ببینیم جان رو که دستگیر کردن در حالی که پلیس میخواد این خونه رو بگرده، جان تو چه حالیه. جان 37 سالشه. وقتی گرفتنش خیلی خونسرد بود، خیلی بی‌تفاوت بود. در جواب به این حرف که مثلا پلیس ازش میپرسن داستان این کامیون چیه، میگه که من هدفم دزدی این کامیون نبود، من فقط فرصت پیدا نکردم این کامیون رو برگردونم به صاحبش. چه بهانه جالبی برای دزدی. کاراگاه بهش میگه که ببین تو نمیتونی یه کامیون اجاره‌ای رو همینجوری ماها برای خودت نگه داری چون فرصت نکردی یا حوصله نداری که برش گردونی. جان هیچ جوابی نمیده. بهش میگن یه چیز دیگه راجع به این کامیون هست که راجع به اون ما میخوایم باهات صحبت کنیم. یه فریزر داخل کامیونه، راجع به اون چی داری بهمون بگی؟ و همون موقع جان میگه من وکیل میخوام از حق قانونی خودم استفاده کنم، سکوت کنم و وکیل میخوام. خیلی هم نیازی به اعتراف جان نبود، همه چیز یه جورایی بر علیهش بود حتی بدون اعتراف، ولی خب به هر حال اعتراف هم نکرد و گفت وکیل میخوام. حالا داستان خونه کناری که مال مادرشه چیه؟ یعنی همون خونه‌ای که به اصطلاح خونه جانه ولی در واقع خونه جان نیست. واسهتون ماجراشو تعریف کنم. ببینید داستان چیز طولانیه ولی لانگ استوری شورت، خونه کناری که جان داشت توش زندگی میکرد قبلا مال خواهرش و شوهر خواهرش بود. یعنی این دو نفر با همین خونه رو خریده بودن. خواهرش بعد از مدتی از شوهرش جدا میشه، طلاق میگیرن. این خونه میمونه رو دستشون. حالتی بود که میخواستن بفروشن. جان به اینا پیشنهاد میده که مثلا من یه مدت برم این خونه زندگی کنم. شوهر سابق خواهر جان فکر کنم اینجوری بهتر شد، یعنی خدا نکنه به من نسبت‌های فامیلی رو بدن بگم چین واسهتون قشنگ میرینم که همه گیج میشید. اصلا آدم فامیل دوست و با فامیل رفت و آمد کن و فامیل شناسی نبودم و نیستم، رو این حساب بذارید. anyway شوهر سابق خواهر جان با فکر بر این که
اوکی ما واسه این خونه مشتری پیدا نکردیم و جان احتمالاً چون میخواد این خونه رو بخره، میخواد داخلش زندگی کنه، موافقت میکنه. به جان میگه که باشه اوکی اگه میخوای این خونه رو بخری و خب حالا میخوای یه مدت توش زندگی کنی، مثلا ببینی اکسپریانس زندگی چطوریه توی این خونه و اینا، چرا که نبرو داخلش زندگی کن. حالا غافل از این که بابا جان اصلا گور نداره کفن داشته باشه که بخواد خونه بخره، اونم خونه به این لاکچری. تا چند ماهی هم جان هی این شوهر خواهره رو بازی میداده، مثلا هی بهش میگفته فکراتو کردی، پولت آماده است، هی میگفته مثلا دارم بیشتر فکر میکنم، نمیدونم فلان، آره میخوام بخرم، میدونی هی دروغ میگفته، میپیچوندتش تا موقعی که شوهر خواهره مطمئن میشه که نه، مثل اینکه جان واقعا نمیخواد این خونه رو بخره و اون کسی که تا الان اسکل شده بوده من بودم، برای همین به جان میگه از اینجا پاشو. ولی از اون طرف خب مثلا خواهر جان طرفشو میگیره، مادر جان طرفشو میگیره، حالتی که این بالاخره بچه منه، اینم جزو فامیلیه، جزو خانواده است، کجا میخوای بیرونش کنی؟ این شوهر خواهرم خیلی هرسش میگیره و برق اون خونه رو قطع میکنه. حالا این داستانی که دارم براتون تعریف میکنم خیلی هاش از توجیهایی هم که مادر جان برای این قضیه آورده بود گرفته شده، اما باز هم با عقل سالم جور در نمیاد اگر همه اینا واقعیت داشته باشه. یعنی میدونید مادره داشت میگفت من نمیدونستم توی اون فریزر چیه، ولی خب نمیدونم، شاید ماها خیلی فضولیم تو پرونده های جنایی. مگه میشه تو ببینی چندین و چند سال پسرت یک برقی رو از یه خونه دیگه ای کشیده به یه کامیونی و با خودت نپرسی خب آخه چه کوفتی تو اون کامیونه که تو باید همش برق بهش وصل باشه؟ جان برای اینکه کسی شک نکنه پلاک کامیون رایدر رو عوض کرده بود با پلاک یکی از ماشینای کاریش و خب این خیلی زرنگی بود، چون اگه پلیس از کنار ماشین رد میشد و شماره پلاک رو چک میکرد نمیفهمید که ماشین دزدیه. و تمام مدت مادرش داشت ازش دفاع میکرد، میگفت پسر من خیلی دست و پاش بلوریه، قند و نبات زندگی منه، دختر کشه، امکان نداره شما یه جسد پیدا کرده باشید توی یه فریزر، اونم تو کامیون بچه من، امکان نداره. 2 دقیقه ساکت شو زن، چشتو باز کن ببین. حالا نمیگم پشت بچه‌تو یهو خالی کن، بچه‌ت من درک میکنم، خیلی‌ها میگن بچه من هر کاری هم بکنه من باز پشتشم، اوکی، ولی دیگه نگو امکان نداره. پلیس پیدا کرده دیگه، پلیس شهد گل پیدا نکرده که بگیم توسط زنبورها جابجا شدن، پلیس جسد پیدا کرده. وقتی پلیس این حرفا رو بهش میزنه میگه نه خانم ما جسد پیدا کردیم، اینجوری اونجوری، اصلا شکی توی این موضوع نیست، اونجا دیگه میگه که من اصلا خبر نداشتم جسد توی این کامیون بود، مثلا نمیدونم اون جسد متعلق به کیه. بعد یه جاهایی تو صحبتاش میگه که من خیلی ناراحتم پسرم ازدواج نکرده، میگه همیشه دخترها دل پسر منو میشکوندن و پسر من خیلی پسر خوبیه. ببینید این حرفا رو خیلی توجه کنید، ما میخوایم به شخصیت مادرش جلوتر اشاره کنیم. و یک جمله‌ای رو مدام تو حرفاش تکرار میکرد، مدام میگفت ما خیلی آدمای خوبی هستیم، ما مسیحی‌های مؤمن و درستکاریم. و حالا پلیس میخواد بره خونه جان رو بررسی کنه. الان دیگه حکمم اومده و با خیال راحت میتونن برن وجب به وجب خونه جان رو بگردن. چیزهایی که پلیس تو خونه جان دید کاملا با اون تصویری که مادر جان داشت از پسرش برای بقیه ترسیم میکرد در تناقض بود. دخترا، خونه جان یک گهدونیه به معنای واقعی بود. طویله با اختلاف زیاد لاکچری تر از داخل خونه جان بود. همه جا پر از جعبه، وسایل به هم ریخته، کثیف، نامرتب، بی‌نظم. اصلا میدونید یک کابوس واقعی. و بدتر از اینا کلی اسلحه پیدا کردن. یه اسلحه زیر دوشکش بود، یه شاتگان تکیه داده شده بود به دیوار، یه اسلحه دیگه رو زمین بود، یه چکش پلاستیکی اونور، یه چاقو نزدیک همون اسلحه ها. معلوم نبود جان از چی انقدر میترسید، یا بهتره بگیم از کی. تو زیر زمینم پر بود از کارتونایی که روشون اسم گذاری شده بودن. مثلا روی کارتون نوشته بود کریسمس، روی یکی دیگه نوشته شده بود وسایل متفرقه، وسایل تعطیلات. ولی 2 تا از جعبه هایی که روشون نوشته شده بود کریسمس عجیب تر از بقیه بودن. پلیس که بازشون کرد داخلشون یه چکش پیدا کرد، یه میله آهنی که هر دوشون هنوز خون خشک شده و تکه های بافت انسانی روشون بود. داشته باشید اینو توی باکس کریسمس. همینطور یه جعبه دستبند، یک عالمه چسب نواری مچاله شده، یه حوله خونی، یه دستبند تکی و کلید مخصوصش کنارش و مهمتر از همه یه کوله پشتی خونی با کیسه پلاستیکی که داخلش گواهینامه دنیس بود رو پیدا کردن. اما این فقط شروع ماجرا بود.
پلیس 10 کارت شناسایی مختلف پیدا کرد که مال زنای مختلف بودن. کارت تامین اجتماعی، شناسنامه، درایور لایسنس. معلوم نبود این زنا کی بودن. همینطور یه سویشرت مردونه که خونی بود، یه شلوار جین مردونه، یه شورت زنونه که کاملا خونی بود و یه لباس مشکی بندی که بنده طرفش هم پاره شده بود. دقیقاً مثل همون لباسی که دنیس توی شب کنسرت پوشیده بود. دوباره یه ژاکت مشکی خونی پیدا کردن، یه کیف دستی با کلیدای ماشین و یه سری لوازم زنونه که همه متعلق به دنیس بود. پلیس توی یکی از کمودا یه عالمه روزنامه با خبرهای گم شدن دنیس پیدا کرد و یه نوار VHS که از اخبار مربوط به پرونده دنیس ثبت شده بود. جان تمام این مدت داشت پرونده رو دنبال می‌کرد. دقیقاً میدونست چی کار کرده و به کارش افتخار میکرد. یه رسید پیدا کردن که متعلق به خرید اون یخچال توی کامیون بود. تاریخش فقط مال چند روز بعد از ناپدید شدن دنیس بود. حالتی که جان دنیس رو کشته، بعدش برای اینکه نمیدونسته با جسدش چی کار کنه و از طرفی هم دوست داشته جسد رو پیش خودش نگه داره، رفته و این فریزر رو خریده. کاراگاه‌ها یه سری عکس هم پیدا کردن، کلی تصویر از زنایی با لباس زیر، بیکینی یا حتی نیمه برهنه و یا کامل برهنه. مشخص نبود که این عکس‌ها رو خودش گرفته یا از یه جا دزدیده یا از مجله‌ها بریدتشون، ولی یه چیز واضح بود. جان یک وسواس جدی نسبت به زنها داشت. توی زیرزمین کلی لباس زنونه پیدا شد، ولی اون چیزی که از همه بیشتر لرزه انداخت به تن کاراگاه‌ها این بود. 2 دست یونیفرم از اداره پلیس لس آنجلس خیلی مرتب توی کمد جان آویزون شده بود. کنار این 2 لباس یه جعبه‌ای وجود داشت که روش یک اسمی نوشته شده بود. اسم جعبه آدمربایی بود. حالا داخل این جعبه چی بود؟ یه جفت دستبند، چسب نواری و تیکه‌های پارچه‌ای شبیه همون چیزی که تو دهن دنیس همون پارچه بود پیدا کردن. احتمال خیلی زیاد جان این جعبه رو همیشه توی ماشین یا ونش همراه داشته و این رو هم فراموش نکنیم اون چند تا ماشین مختلف داشت. حدس پلیس این بود که با این لباسهای پلیس خودشو مأمور پلیس جا می‌زده و زنها رو کنار جاده نگه می‌داشته. کفش‌های دنیس رو توی خونه جان پیدا می‌کنن. پاشنه هر 2 کفش خراشیده شده بود. مشخص بود کشیده شده روی آسفالت. یعنی دنیس در حالی که از حال رفته بوده، حالا نیمه هوشیار یا کاملا بیهوش، کشیده شده بوده روی زمین. چیز وحشتناک دیگه‌ای که پیدا کردن، بله قرار نیست این خونه وحشت تموم شه. توی حیاط خونه یه تپه خاکی غیر عادی دیدن. معلوم بود یکی زمین رو کنده چند وقت پیش. رفتن که اون زمینه رو بیشتر بررسی کنن، دیدن اون طرفتر یک زیرزمینه. میرن توی زیرزمین پشت دیوار و میفهمن که یک اتاق مخفی داخل این زیرزمین وجود داره. یه اتاق زیرزمینی و مخفی واقعی. در اون اتاق رو باز کردن ولی همه جا تاریک بود و میدونید پلیس اینجا یه حس خیلی بدی داشت. همشون یه حس بدی داشتن. اینجوری بودن که یعنی چی، ما قراره اینجا تو این اتاق مخفی جسدهای دیگه پیدا کنیم؟ مثلا جسد زنهایی که کارت شناساییشون توی خونه جان بود. یه حالت وایب جان وین گیسی بهشون دست داده بود. برای همین استاپ کردن و سگ‌های جسد یاب آوردن، ولی خب چیزی پیدا نکردن. حالا مشخص نبود جان اون اتاق مخفی رو اصلاً برای چی داشت و چه کارهایی توی اون اتاق کرده بود. کارآگاه‌ها تصمیم میگیرن تمام اون زنهایی که مدارکشون پیدا شده رو ردیابی کنن. خوشبختانه یه سریاشون زنده بودن و حتی داستانهایی هم درباره جان داشتن. مثلا یکیشون یک سکس ورکری بود و گفته بودش که جان در ازای خرید سکس به من گفته بود که من بهت پول میدم تو به من سکس بده و قرار بود ما یک رابطه جنسی با هم داشته باشیم. خب ما رفتیم سر دیتمون و اتفاق خاصی هم بینمون نیفتاد، اما آره بعد از اون من کارت شناساییمو گم کردم. فکر میکردم خودم گم کردم و الان دارم میفهمم که جان دزدیده بود. اما یه زن دیگه یه داستان بدتری رو گفت که مو به تن آدم سیخ میکنه. میگه که با جان آشنا شده بودم و یکی از بارهایی که مثلا می‌خواستیم بذاره میکینگ لاف کنیم و مثلا با هم لاس بزنیم و یا حالا یه سکسی داشته باشیم، جان منو برد وسط یه بیابون. گفت اولش همه چی بینمون عادی بود، با اینکه من عادت نداشتم توی بیابون با کسی سکس کنم، ولی با خودم گفتم والا اینم لوکیشن جدید دیگه، خلوت کسی هم نیست. ولی یهو جان شروع کرد به خفه کردن من. میگه من برهنه بودم، توی اون لحظه لباسهای منو جان درآورده بود و بعد شروع کرد به خفه کردن من، اما همونطوری برهنه از دستش فرار کردم و لخت دویدم وسط شن و ماسه تا فقط جونمو نجات بدم.
میگه مسیرم رو گم کردم، نمیدونم چند ساعت بعد تونستم خودم رو به آسفالت داغ برسونم، یه ماشین رد شد نگه داشت کمکم کرد منو رسوند به جای دیگه، اما این رو میدونم که اگر اون روز از دست این آدم فرار نمیکردم قطعا جان منو میکشت. این خانم هم از ترس آبروش نرفته بود تا از جان شکایتی کنه، برای همین پلیس هم از این ماجرا خبر نداشت. و قسمت تلخ ماجرا میدونید چیه؟ اینکه خیلی از این زنایی که عکساشون پیدا شده توی خونه جان اصلاً نشد که شناسایی بشن. پلیس خیلی تلاش کرد ولی هیچ اسمی از این زنها، هیچ مشخصاتی از این زنها پیدا نکرد و ما نمیدونیم که این زنهایی که پلیس شناساییشون نکرده اصلاً زنده هستن یا مردن. و خب یه چیزی رو ما تو پرونده های جنایی نباید فراموش کنیم. خیلی وقتها هدف اصلی قاتلان عوضی سکس ورکرها هستن و سکس ورکرها وقتی مفقود میشن خیلی راجبشون پیگیری نمیشه. حالا دوباره برگردیم به پزشکی قانونی، اثر انگشت‌ها و DNA که تایید کرد جسد 100% متعلق به دنیسه. از اون طرف نمونه اسپرم هایی که برداشتن 100% متعلق به جان بود. پس دیگه جان نمیتونست هیچ چیزو نبگه. فهمیدن نه تنها به دنیس تجاوز شده بلکه بعد از اون با بیرحمی تمام به قتل رسیده. و ببینید الان اینجا دیگه صرفاً بحث فقط یک قتل نیست، بحث سوای قتل، بحث شکنجه، تجاوز و تخریب کامل جمجمه مقتول هم هست. حالا همه دلشون میخواست بدونن که دقیقاً چطور دنیس کشته شده و من هم میخوام این مقدار رو براتون توضیح بدم. جمجمه دنیس رو از تیکه تیکه های خورد شدهش بازسازی میکنن. کاری که به شدت سخت بوده. ببینید تو صحبت راحت به نظر میاد اما واقعا کار سختیه. متخصص و تیمش اول از قسمت گرد جمجمه شروع کردن چون اون قسمت ها راحت تر به هم میچسبیدن، اما وقتی رسیدن به استخوان های صورت همه چیز وحشتناک شد. چرا؟ چون ضربه ها اونقدر زیاد و خشن بودن که بعضی از تیکه های استخوان کاملا پودر شده بودن و قابل بازسازی نبودن. در نهایت میفهمن که برای آسیب زدن به سر و جمجمه دنیس حداقل دست کم از 2 نوع سلاح استفاده شده. 31 ضربه به سر و صورت دنیس وارد شده بود. انقدر این ضربه ها افتضاح بود، یه سری از ضربه ها در حالی که گفتیم یک کیسه‌ای رو سر دنیس کشیده شده، در حالی که این کیسه کشیده شده بود ضربه ها زده شده بود و انقدر شدید بود این ضربه ها که تیکه هایی از پلاستیک توی جمجمه سر دنیس فرو رفته بود و متخصصا داشتن این پلاستیکا رو میدیدن تو جمجمش. بعضی ضربه ها گرد بودن که نشون میدادن با چکش زده شده، بعضی از ضربه ها باریکتر بودن که احتمالاً با اون نوک میخکش اون بر چکش بعضی از چکش‌ها دارن وارد شده بود. علت مرگ ضربه جسم سخت به جمجمه. پزشکایی که داشتن روی جسد دنیس کار میکردن بعد از اینکه کارشون تموم شد میرن از اون اتاقی که حالا بودن بیرون، یه نفس میکشن و میزنن زیر گریه. گریهشون بند نمیومد، اینقدر وضعیت جسد افتضاح بود. یه چیز دیگه پلیس تو تحقیقاتش میفهمه، بگم بیشتر از جان هرس بخورید. میفهمن که فقط 1 سال بعد از اینکه دنیس رو به قتل رسونده بود رفته بوده توی همون بازار محلی و راجع به پرونده دنیس با محلی ها حرف میزده. یه حالتی که همش دلش میخواست ماجرای این قتل رو تازه نگه داره. میرفت به محلی ها میگفت مثلا راستی داستان اون دختره که فلان روز به قتل رسیده بود چی شد؟ آپدیتی ازش هست؟ حالا اگر محلیه میشناختهش یه ذره با هم راجبش حرف میزدن. اگر که میگفت کدوم دختر نمیدونم پروندهشو نشوندم، میگفت نشوندی بذار واسه تعریف کنم یه دختری مفقود شده اینجوری. هی میخواست داغ نگه داره این موضوع رو. بعد از 3 سال انتظاری که خانواده دنیس با هر زنگ خونهشون، با هر زنگ تلفن، با هر زنگ در خونه نفسشون حبس میشد، بالاخره خبر پیدا شدن جسد دخترشون رو شنیدن. یکی از زنگای تلفن همون زنگی بود که هیچ وقت دلشون نمیخواست بشنون. خب همه میدونیم که هیوله ها یک شبه ظاهر نمیشن. انسان ها هیولا به دنیا نمیان، کم کم ساخته میشن، توی محیط تربیت میشن، شکل میگیرن و این راجع به جان هم صدق میکنه. پس بریم یکم با خود جان بیشتر آشنا شیم و ببینیم اصلا این آدمه کی هست، بچگیش چجوری بوده. جان متولد 10 جون 1957 توی نیویورک بود. 3 بچه بودن. جان آخرین فرزند از خانواده ان و انجلو بود. خانواده‌ای که از بیرون عادی به نظر میرسید ولی پشت درای بسته هیچ چیز این خانواده عادی نبود.
وقتی جان هنوز نوزاد بود خانواده به کالیفرنیا مهاجرت کردند. دنبال فرصت‌های بهتر بودن، ولی برای جان کالیفرنیا نه آزادی بود و نه آفتاب، حالا مثل خیلی‌های دیگه، بلکه تبدیل شد به کنترل، شیم و سکوت. همون زنی که خودش رو مسیحی مؤمن معرفی می‌کرد، یک مادر بسیار سختگیر بود. یک زن مذهبی بسیار افراطی، به شدت ناپایدار از نظر احساسی و به طرز ترسناکی کنترلگر. روش تربیتیش یک چیزی بین نظم، مثلا خیلی از خانواده‌های آرمیا که ما تو پرونده‌های جنایی بررسی کردیم، و جنگ روانی بود. نظم و جنگ روانی. سلاحش چی بود؟ ایمان رو کرده بود سلاحش. حالا یعنی چی؟ بذاریم براتون کامل‌تر تعریف کنم. تخمه چیزی دارید بیارید، گاسیپ داریم زیاد. مدام به بچه‌هاش هشدار میداد که اگه حرفای منو گوش نکنین، حتی اگر ذره‌ای نافرمانی کنین، مستقیم میرین جهنم، چون حرفای من که حرفای من نیست، فرمان خداست. بهشون مدام میگفت اگر کوچکترین خطایی کنید روحتون به خطر میفته و دیگه بخشیده نمیشیدا. و این حرفا رو شما داری به یک کودک میزنی، کودکی که ذهنش پاکه، ذهنش هنوز با اراجیف و خزعبلات آلوده نشده و داره میشه، پس خیلی میترسه. هر روز بهشون یادآوری میکرد که خدا خودش به من گفته، انتخاب کرده تا من بچه‌هام رو از شر شیاطین نجات بدم. و هر کاری که با بچه‌هاش میکرد، هر چقدر هم ظالمانه، هر شستشوی مغزی که میداد، میگفت از طرف خداست، مینداخت گردن یک موجودی به اسم خدا. اما وضعیت بچه‌ها توی تربیت این مادر همینطوری نمیمونه. از یه جایی به بعد همه چیز تبدیل میشه به گناه. هر قدمی که خارج از این کنترل کردن مادره بود رسما میشد توهین مستقیم به خدا و مقدسات و نمیدونم مسیح و چی و همه. گرفتید وایبو؟ دیدیم از این آدم تو پرونده هامون زیاد. و این زن همه چیز بچه هاش رو کنترل میکرد. لباس پوشیدنشون رو، حریم شخصیشون اصلا حریم شخصی نداشتن، اینکه کی کجا برن، با کی بگردن، حتی اجازه نمیداد که بدن خودشون رو بشناسن و بدنشون رو کشف کنن. تمام تماس‌های تلفنی بچه‌هاش رو کنترل میکرد، اتاقاشون رو کنترل میکرد، دوستیاشون رو کنترل میکرد. و از یه جایی به بعد دیگه دوستی برای بچه‌هاش باقی نمونده بود. یادتونه عقب‌تر جای پلیسا گفته بود آره جان خیلی تنها بود، دوست زیادی نداشت، دخترها بهش ضربه می‌زدن. خود تو تپه نریده مگه گذاشته بودی تو زندگی بچه‌هات که حالا یه دوست پیدا بکنن یا نکنن؟ عمیقاً باور داشت که وظیفه الهی من اینه که از بچه‌هام در برابر فساد محافظت کنم، ولی اون چیزی که واقعاً داشت برای بچه‌هاش میساخت یک خونه وحشت بود. جان یه بچه ساکت، ضعیف و به شدت تنها بود. توی مدرسه هم یه سره همه بولی میکردنش به خاطر اینکه از بقیه متفاوت تر بود. همه مسخرش میکردن، اسمای مستعار روش گذاشته بودن، با نیکنیمای دخترونه صداش میکردن، هولش میدادن، بهش میگفتن پوسی، فریک. بعد از اون طرف توی خونه از طرف مادرش هم نادیده گرفته میشد. مثلا اونجوری نبود که بگیم مادر همه چیشون رو کنترل میکرد، خیلی بهشون عشق و علاقه میداد. نه، مادرش از همه بیشتر پسر بزرگترش رو دوست داشت که اسمش وارن بود. وارن دقیقاً برعکس اون چیزی بود که جان بود. بسیار پسر با اعتماد به نفسی بود، خیلی موفق بود، باهوش بود. ولی خب همین پسر عزیز دردون عزیز کرده مامانه هم باز از این کنترلگری ها و آسیب های روانی مادره در امان نبود. با این که یه سر راه میرفت میگفت، میدونین وارن از این بچه های مردم بود که مامانه هی بقیه بچه ها رو با وارن مقایسه میکرد، با این که سر بهش افتخار میکرد، تشویقش میکرد، اما کاملا زیر سایه کنترل مادرش بود. حتی شاید هم بیشتر چون عزیز کرده مامانه بود دیگه، و اینجور آدم‌های کنترلگر وقتی یه چیزی یا کسی رو بیشتر دوست داشته باشن بیشتر دوست دارن کنترلش کنن. از یه جایی به بعد جان با خودش این حس رو کرد، این حس بهش دست داد که من جایگاه دومم. من هر چقدر تلاش کنم هیچ جایی برای پیشرفت ندارم، جایی برای قدم گذاشتن به جلو ندارم. من هیچ وقت نمیتونم مثل وارن تو دل مامانم جاشم. یه ذره بزنیم جلو. الان بچه‌ها دارن بزرگتر میشن، وارن وارد دانشگاه شده، جان یک نوجوونه و خب وسواس این زن هم داره همینطور نسبت به مسائل سکسی و جنسی و اخلاقیات و اینجور چیزا بدتر و بدتر میشه. وارن توی دانشگاه مثل هر انسان نرمال دیگه‌ای
با یک دختری آشنا میشه، وارد رابطه میشه و مادرش وقتی میفهمه که این دوست دختر پیدا کرده، یه روز یه جا دنبالشون میکنه، میبینه اینا با هم رفتن تا یه هتلی. پشت در هتل وای میسه، به محض اینکه وارن در هتل رو باز میکنه، در اتاق رو باز میکنه که بیاد بیرون، مادرش بهش حمله میکنه، وارن رو کتک میزنه، یک عالمه بهش شرم میده که مثلا تو گناه کردی بلا بلا بلا. بعد فقط همینجا حساب نمیکنه، به دختره هم حمله میکنه که تو هرزه‌ای، تو نمیدونم پسر منو گمراه کردی و از اینجور حرفا. یعنی ببینید میزان کنترلگریش چقدر بالاه. وارن الان یک ادالت بالای 18 ساله و مادرش اینجوری آبروشو برده. خب طبیعتا شما وقتی به عنوان مادر یا پدر اینجوری رو بچه‌هات فشار بیاری، اونا هم از یه ور دیگه میزنن بیرون. میدونی هیچ وقت نمیشن اون بچه دوست داشتنی که شما دوست داری، پر میشن از عقده، کمبود و خیلی وقتا به سمت خلاف میرن. همین اتفاق هم برای وارن افتاد. همین پسر عزیز کرده خانواده یه روز دستگیر میشه به خاطر یکی از جرمایی که انجام داده بود. حالا هیچ جا ذکر نکردن که این جرم دقیقاً چی بوده. یه چیز مثلا در حد قتل و اینا نبوده، ولی خب جرم بوده دیگه، هر کاری کرده. این دستگیری وارن برای خانواده، کلا این خانواده، برای مادر جان، همین ان خانوم، واقعا هم اسمش انه آخه یعنی توهین نمی کنم، واقعا اسمش انه و من دارم یک خانوم کنار اسمش میچسبونم، در واقع دارم احترام میذارم بهش. آره دستگیری وارن خیلی براشون بد بود، خیلی براشون بد بود. چرا؟ ببینید مادر جان از این شخصیت هایی بودش که خیلی براش مهم بود. ما جلوی بقیه باید تافته جدا بافته باشیم، مثلا همه باید بدونن ما زندگیمون آنچنانیه، نه حالا آنچنانی فقط نظر مالی، از این چی میگن قاب یک خانواده پرفکت، مشکلات خود را پشت در خانه نگه داریم، این وایبا. و خیلی هم زنی بود که دنبال قدرت و شهرت بود، قرار داشت که برای شورای شهر کاندید شه. بعد حالا این زنی که تو کلیسا همه جلوش قسم چی میگن دلا میشن و بهش قسم میخورن و دستبوسشن و خیلی فکر میکنن این زن چه خانواده عالی آنچنانی داره، میخواد بره شورای شهر کاندید بشه، پسرش دستگیر شده به خاطر یک جرمی. خب برای ان حالتی بود که انگار همه چیزو از دست داده و برای همین مجبور میشه خودش و شوهرش و دست بچه‌ها رو بگیره، برای همیشه بی سر و صدا از کالیفرنیا برن به یک شهر خیلی کوچکتری که از همه نگاه‌ها فرار کنن. از اون طرف زندگی جان هی داره با این مادر بدتر و بدتر میشه. مادر اینجوری بود که این که پسر عزیز دلم بود، اینجوری رید تو زندگی من و مثلا به من ضربه زد و به خاطر خلاف دستگیر شد. وای به حال جان که من اصلا آدم حسابش نمی‌کنم. پس وقتی جان هنوز نوجوان بود میفرستتش به یک مدرسه شبانه روزی، اما نه مدرسه شبانه روزی معمولی، مدرسه شبانه روزی مذهبی. با این دیالوگم میفرستتش که میری اونجا که آدم شی، میری اونجا که درستت کنن. خیلی فتیش درست کردن همه چیزو داشت، مثلا بچه‌هامو درست کنم، شوهرم رو درست کنم، زندگیم رو. 2 دقیقه بشین نفس بکشی، چایی بخور، بذار ذره بقیه چیزا نادرست پیش بره، هیچی نمیشه زن. جان رو میفرسته به این مدرسه شبانه روزی مذهبی، ولی خب اصلا این اتفاق نمیافته که جان رو درستش کنن. برعکس جان فقط 1 سال میتونه اونجا دوام بیاره و بعدش از اونجا میاد بیرون. قول میده که من کار پیدا میکنم، من میرم دانشگاه، منو دیگه همچین جاهایی نفرست و از اینجا بعد میفته دنبال عوض کردن شغل، چی میگن عوار دیگه، عوض کردن کارهای مختلف. هی از این شغل به اون شغل دیگه، از این دانشگاه به اون دانشگاه و اینها، یعنی از این شکست به اون شکست. روابط عاشقانش هم یکی خراب میشد و به جایی نمیرسید. اول از همه این که بلد نبود اصلا با زنها چطور وارد روابط عاشقانه یا روابط سالم و درست شه. اصلا یاد نگرفته بود. اصلا تو خونهشون اینطوری بود که به جنس مخالف فکر کنید چوب تو چشتون میکنم. از اون طرف مامانه هم نمیذاش. بهتون گفتم داداشش با یه دختری رفت هتل، مامانه چیکار کرد؟ معلومه جان جرئت نمیکرد خیلی هم با کسی صمیمی شه. پس جان مونده و یک سری عقده درونی، عقده جنسی. حتی برای اینکه بتونه مادرش رو خوشحال کنه یه مدت تلاش میکنه که پزشکی بخونه، ولی انصراف میده، همونجوری که میشه حد زد. با این حال رزومه‌ای که از خودش درست کرده بود چیز دیگه ای بود. دروغ پشت دروغ. مثلا توی رزومش نوشته بود من معدل نمیدونم چی گرفتم، معدل خیلی بالایی نوشته بود، دکترا دارم. ولی خب اگه واقعا دکترا داری چرا کارت توی ساختمونسازی و رنگه؟ چون تو واقعا دکترا نداری. نه که بخوام بگم والا هر کسی که دکترا نباید توی کار مثلا ساخت و ساز و اینا بره، ولی خب
بابا ما داریم از جان صحبت میکنیم دیگه. بعد تو رزومش گفته بودش که من یک شرکت خیلی موفق دارم، خیلی شرکتم بزرگه، فروش 5 میلیون دلاری در سال اون زمان، 60 تا کارمند دارم، 10 تا پیمانکار. ولی خب همش زر مفته. جان یه خونه ای داشت که خونه مامانش بود، شب به شب میرفت پیش مامانش میخوابید، یه 20 دلار ته جیبش داشت، شورتی هم پاش بود. اینا کل داراییای جان. تو اون شورت هم سری حالا مخلفات و محتوا داشتش که به درد خودش میخورد. کل داراییش اینا بود. وقتی که میبینه تو هیچی نمیتونه موفق شه و از اون طرف زندگی با مادرش هم واقعا داشت خفش میکرد، میگه که اوکی پس میرم با مادر بزرگم زندگی کنم، چون جان از پس زندگی کردن تنها هم بر نمی اومد. اما مادر بزرگش هم یه سری باگای اخلاقی رفتاری واقعا عجیب غریب داشت که نمیشه ازش شش پوشی کرد. مادر بزرگ جان یک هوردر به تمام عیار بود. نمیدونم اصطلاح فارسیش چی میشه. کسی که آشغال جمع کن، کسی که هر چیزی رو جمع میکنه، کسی که از هیچ چیزی نمیتونه دل بکنه. یعنی ببینید نسل به نسل، برای همین من میگم آدم نباید بچه دار شه. بابا یه مدت همه بچه دار نشیم، این منتال دیسوردرها و اینا همه محو شه. مادر بزرگه هوردره، بعدن که دختر این مادره اینجوری کنترلگر و وسواس روی یه سری چیزای دیگه داره و حالا از اون بر جان قشنگ یه سری چیزا هی نسل به نسل منتقل میشه. حالا از این هوردر بودن مادر بزرگه بیشتر بهتون بگم. همه چی رو جمع میکرد، از جعبه گرفته، کاغذهای چرت و پرت، همه جای خونش پر بود از آت و آشغال. یعنی اصلا تو خونه این زن وارد میشدی حالت خفگی بهتون دست میداد. و این مدل لایف استایل، این مدل زندگی کردن کم کم روی جان هم تاثیر گذاشت و جان هم همون شکل رو به خودش گرفت. جان هم شروع کرد کم کم به جمع کردن خیلی چیزها و این وسواس بهش دست داد. و همون موقع بود که شروع میکنه به فروش رنگ، میزنه تو کار فروش رنگ. از بیرون که شما جان رو نگاه میکردی شبیه یک کارگر معمولی بود. لباس مرتب، یه دفترچه یادداشت همراهش، به مردم لبخند میزد، ولی زیر اون ظاهر به ظاهر نرمال یه آدم بسته و شدیداً مرموز وجود داشت. یک آدمی که هوردر شده، یک آدمی که همه چیز رو نگه میداره، حتی تک تک رسیدهای خریدش رو. یک آدمی که از هیچ چیزی حتی اگر آشغال باشه نمیتونه دل بکنه. یک وابستگی شدیدی پیدا کرده به اشیا. حتی مشمع، مثلا کیسه های خریدایی که کرده بود رو نگه میداشت و هیچ کس اجازه نداشت وارد اون فضای شخصیش شه. زمانی که با مادر بزرگش زندگی میکرد در اتاقش همیشه قفل بود. رفتارش، خلق و خوش بدون هیچ هشداری یهو عوض میشد. یه وقتا خیلی مهربون بود، یه وقتا یهو سرد میشد، بی احساس میشد. ولی اونجایی همه چیز راجع به این آدم دارکتر میشد که پای یک زن میومد وسط. درسته گفتیم ارتباطش با زنها اصلا ارتباطای خوبی نبود، اما به این معنا هم نبود که هیچ زنی وارد زندگیش نشده باشه. حالا اینا رو میخوام براتون بیشتر تعریف کنم. تخمتون تموم شده، ریفرش کنید، بیاید ادامه باز غیبت داریم. گفتم تخمه هیچ ربطی نداره، ولی دلم پفک خواست. دلم میخواد یه خودم برم یه حله حوله، مثلا این اسنک یه چیزی بیارم بخورم. با پرونده طولانیه، باور کنید استخونام خوش شده الان. anyway بریم از روابط جان بهتون بگم. سال 1987 جان با یک زنی سفر میکنه به نیویورک. خب توی این سفر اولش همه چیز عادی بود. میرن یه هتلی میگیرن و جان یه شوخی با این خانم میکنه. شوخی با شوخی خنده میگه بیا دستاتو دستبند بزنم به میله پنجره. اون پنجره رو به بالکن بوده و بالکن هتل هم رو به خیابون بوده، یعنی مردم دید داشتن. بعد همینجوری زنم فکر شوخیه دیگه، حالا بماند که واقعا بعضی شوخی‌ها رو آدم نباید بذاره یه سری آدمو باش بکنن، ولی خب مثلا گفت حالا مسخره بازیه دیگه. همینجوری که دستای این زن رو بسته بود به میله پنجره، لباساشو در آورد، پرده ها رو کامل زد کنار و از در هتل رفت بیرون. اون زن موند کاملا برهنه، دستاش بسته، ساعتها جلوی یک بالکن و پنجره باز که مردم رد میشن و میتونن ببیننش و جانی که هتل رو ترک کرده. بعد از چندین و چند ساعت برگشت، دستای این زن رو باز کرد و جوری رفتار کرد که انگار هیچی نشده، نه خانی رفته نه خانی اومده. اون زن هیچ اعتراضی نمیکنه، نه به خاطر اینکه راضی بود، نه به خاطر اینکه این کار خوشش اومده بود، به خاطر اینکه خیلی ترسیده بود. واقعا ترسیده بود، از جونش ترسیده بود. یعنی دید این رفتاری که جان داره نشون میده واقعا نکست لوله.
و کسی که این کارو کرده و اینقدر براش عادیه بعد اصلا به رو خودش هم نمیاره، مثلا یک کلام نمیگه عزیزم دستت بسته بود ببخشید یادم رفت باز کنم. اینقدر عادی چند ساعت منو گذاشت رفت و اومد و بعد دستامو باز کرد انگار مثلا اومده چه میدونم داره یه آب به من میده. پس این آدم خیلی خطرناکتر از اون چیزیه که داره نشون میده تو ظاهر. بعد از اون شب که از هتل چک اوت کردن اون زن برای همیشه از زندگی جان رفت بیرون. بعد از اون یک زن دیگه ای وارد زندگی جان شد به اسم نانسی. نانسی یه بار میره خونه جان، با هم راجع به یه موضوعی بحثشون میشه و توی این بحث جان عصبانی میشه و نانسی رو هل میده. نانسی پرت میشه رو زمین و بعد جان میاد بالا سرش، با یه دستبند بالای سرش وای میسه، دستاشو میبنده و خیلی عصبانی بود. نانسی میگه من مطمئن بودم که میخواد بهم یه آسیبی بزنه، اصلا نگاهش نگاه همیشگی نبود، ولی من شروع کردم به تهدید کردنش. بهش گفتم ببین من میرم ازت شکایت میکنم و اونجا بود که منو ول کرد. حالا ول کردنش هم اونجوری نبود که خیلی عادی ول کنه بره، یک عالمه فوش میده به نانسی، ولی خب بعد از چند روز وانمود میکرد که انگار هیچ اتفاقی بین ما نیفتاده و این اصلا یه رفتار عادیه بین زوجا که مثلا مرد عصبانی شو بزنه این بوفالو حمله کنه. و میدونم که این قسمتی که میخوام بهتون بگم خیلی اذیت کننده است، ولی خب خیلی وقتا توی پرونده های جنایی ما متاسفانه این چیزا رو میبینیم. نانسی دوباره بعد از مدتی با جان آشتی میکنه. نه تنها آشتی میکنه بلکه بعد از این مدت با هم نامزد میکنن تا ماه جون 1991، همون ماهی که دنیس برای همیشه ناپدید میشه و جان هم رابطش رو با نانسی برای همیشه تمام میکنه. و چرا؟ جان یه انباری داشت که داده بودش اجاره. مستاجرای جدید یه نقطه‌ای رو روی زمین پیدا کرده بودن و فکر میکردن که اینا لکه های رنگه. سعی میکنن این نقطه ها رو بشورن ولی هر کاری میکردن اثر این لکه ها هنوز مونده بود نمیرفت. تا موقعی که جان دستگیر میشه و پلیس میفته به جون همه مال و اموالش، املاکش تا همه چیزو بررسی کنن و پلیس میرسه به این انبار. پلیس همین لکه ها رو میبینه و از محلول لومینال استفاده میکنه. به محض اینکه این محلول رو میزنن میبینن کف اون انبار رنگ بعضی از جاها عوض شد. یعنی چی؟ یعنی اونجا خون بوده. جان رنگ ریخته بوده تا خون رو پنهان کنه. یعنی اونجا دقیقاً همون جایی بود که دنیس کشته شده بود. از اون لکه‌ها نمونه برداری میکنن، میبرن آزمایش میکنن و آزمایش دی ان ای هم تایید کرد که خون متعلق به دنیسه. پس محل قتل دنیس رو هم پلیس ها پیدا کردن. حالا برسیم به اون بخشی که گفتم سم سگشون بو میکشه، پدر دنیس رو میبره سمت یک هتلی. انباری که داشته و دنیس رو اون شب برده بوده توی اون انبار و به قتل رسونده بوده نزدیک اون هتل بود و اصلا برای همین پدر دنیس رو کشونده بوده برده بوده دم اون هتل، به خاطر اینکه بوی دنیس رو فهمیده بوده. فقط احتمالاً چون سم یک سگ آموزش دیده مثلا بویاب نبوده نتونسته دقیق محوطه رو تشخیص بده و پیدا کنه. کلاً این بخش پرونده خیلی برای من جالب و عجیب بود. به نظرتون من گمشم چارلی میتونه منو پیدا کنه؟ نمیکنه. اینقدر این بچه سر به هوا و بازیگوشه، اینقدر شکموه، همون بیرون حواسش پرت میشه به بوهای مختلف غذایی که در هوا میفهمه و منو فراموش میکنه. بیش از 100,000 آیتمز از خونش ثبت و ضبط شد. 100,000 تا. همین وسواسش برای نگه داشتن همه چیز باعث شد که پرونده حل شه. چون ببینید جان هیچ چیزی اعتراف نکرده. دنیس رو نگه داشته بود، کامیون رو نگه داشته بود، حتی نمیتونست شواهد قتل رو دور بندازه. سالها وقت داشته که همه چیزای خونی رو دور بریزه ولی نکرده بود، چون آدمی بود که تو گذشته گیر میکرد. الان 6 سال از قتل و گم شدن دنیس گذشته و دادگاه‌های جان قرار شروع بشه. از همون اول رسانه‌ها با یک ولع خاص، با یک شدت خیلی زیادی ماجرا رو دنبال می‌کردن و کلاً این پرونده از اون پرونده‌هایی بود که خیلی اون زمان ترندی بود و واقعاً همه جا تو اون سالا مثل بمب ترکید. وکلاش اولین بازیاشون شروع میشه.
میان میگن چون این پرونده خیلی معروف شده، خیلی بولده، خیلی تو دهن همه داره میپیچه و همه آدما شنیدنش رو از جان متنفرن و تو خیابون با هر کسی که صحبت میکنی راجع به جان باهاش حرف میزنی بلا استثنا خواستار اعدام جانه، پس دادگاه‌های عادلانه‌ای برای این آدم نمیتونه تشکیل شه و باید هیئت منصفه عوض شه. ببینید حرف وکلاش هم درسته ها، از این نظر که مردم واقعا از جان بدشون میومد. از این نظر دارن راست میگن. واقعا اولا که اکثر آدم‌ها پرونده جان رو شنیده بودن. خب یک پرونده خاصی، میدونید مگه آدم‌ها در طول مثلا سال یا عمرشون با چند تا پرونده آشنا میشن که یک نفر یک دختری رو به قتل برسونه بعد جسدش رو توی فریزر اینجوری نگه داره به خودش این ور اون ور ببره. برای همین خیلی معروف شده بود. بعد از اون طرف مردم همه بدشون میومد از جان و شما تو خیابون بلا استثنا با هر کسی صحبت می‌کردی میگفت جان همون فلان فلان شده، اون که باید اعدام بگیره، اصلا اگر زیر اعدام بهش حکم بدن ما اعتصاب می‌کنیم، ما ناراحت میشیم. درست میگفتن وکلاش. اما خب که چی؟ مثلا که چی؟ میخواست نکنه، میخواست قتل انجام نده که اینجوری هم سر دهنا نیفته و قاضی هم قبول نمیکنه. قاضی میگه روند انتخاب هیئت منصفه خیلی دقیق انجام شده. از بین 1200 نفری که کاندید بودن ما 12 نفر رو به علاوه 4 نفر ذخیره انتخاب کردیم. این 12 به علاوه 4 نفر هر کدومشون جداگونه درباره میزان آشناییشون با پرونده و نظرشون درباره حکم اعدام بازجویی شدن، با دقت بررسی شدن و ما دوباره این روند رو از اول انجام نمیدیم. پس در خود را گذاشته و از شواهد و مدارک حرف بزنید، نه اینکه در آینده هیئت منصفه ممکنه چه حکمی بده، ممکنه حکم اعدام بدن یا هر چی. البته این بخشش حرف خودم بود و حرف قاضی نبود، حرف دل من و دل شماها بود، میدونم. خب ما گفتیم که اعترافی از جان نداریم که بدونیم دقیق مو به مو اون شب چه اتفاقی افتاده، چطوری مثلا رفته سراغ دنیس، چطوری دنیس رو مثلا از پشت بهش حمله کرده، با شدر دوستی باز شده، خودش لاستیک ماشین این دختر رو پاره کرده، اتفاقی دنیس رو توی جاده دیده، ما هیچ نمیدونیم. پس دادستان هم یک داستان حدسی رو آورد توی دادگاه. گفتش که جان دنیس رو از لحظه‌ای که لاستیکش ترکید زیر نظر گرفته بود. میگه از تاریکی شب و تنها بودن این دختر، بی‌دفاع بودنش سوء استفاده کرد، وانمود کرد، رفت جلو گفت میخوام کمکت کنم. دنیس بهش اعتماد کرد، اما همون موقع بهش حمله کرد، کشیدش توی ماشین و بردش به انباری، همون انباری که خون دنیس رو هم داخلش پیدا کردن. تو اون انباری دنیس رو شکنجه داد، بهش تجاوز کرد، با دستبند بستش و با 31 ضربه چکش به سرش، در حالی که این دختر کاملا بی‌دفاع و دست بسته بود، جونش رو گرفت. بعد یه فریزر خرید، جسد رو پیچید توی کیسه، گذاشتش داخل اون کیسه، گذاشت داخل فریزر و به مدت 3 سال این جسد رو نگه داشت، مثل یه غنیمت، چیزی که نمیتونست ولش کنه. وکلای جان توی اون لولی بودن که نمیتونستن این چیزا رو انکار کنن. یعنی میدونید واقعا از این پرونده هایی بود که جان تمام تپه ها رو فتح کرده بود و اصلا جای این رو برای وکلاش نذاشته بود که 1% بتونن بگن نه شاید حالا دارین اشتباه میکنین، قاتل کس دیگه ایه. پس مسیر دفاع رو عوض کردن، تلاش کردن جان رو آدم انسانی تر نشون بدن. چجوری بگم؟ همون دیگه، چون مثلا تصور همه اینجوری بود که جان یک هیولاه و تلاش داشتن نظر تصویرش و چهرش رو توی افکار عمومی بهتر کنن. برای همین بیشتر از 20 نفر رو به عنوان شاهد صدا میکنن توی دادگاه. اعضای خانواده جان، همکارهای قدیمیش، دوستای دوران کودکیش، حتی کشیش اون محلشون، خواهرش، مادرش. خواهرش ماریان میاد از دوران کودکی جان میگه که جان همیشه زیر سایه برادرش بزرگ شده. خیلی وقتا نادیده گرفته میشد، مادر ما نادید میگرفتش، مادر ما آدم سرد و کنترلگری بوده. خیلی از چیزهایی که من براتون در طی پرونده تعریف کردم رو ماریان هم میگه، حالا من دیگه دوباره تعریف نمی‌کنم. میگه که جان خیلی همیشه پسر ساکت و خجالتی بود. نه از من موزی بود با گول این ساکت بودنشو نخور. میگه خیلی پسر احساسی بود، عموی خیلی خوبی برای بچه‌های من بود، کمک حال پدر بیمارمون توی آریزونا بود. اما جان یه سری شیاطینی درون خودش داشت ولی شرور نبود. میدونی یه سری شیاطین داخل خودش داشت اما شرور نبود. یه سوالی من دارم، شیاطین درون چیه؟ مثلا همون کرمکونه؟ من مفهوم شیاطین درون رو نمیفهمم. مثلا با شیاطین بیرون چه تفاوتی دارن؟ داری مثلا شیاطین بیرون؟ ولی به هر حال
هیچ کدوم از این صحبت‌های اطرافیان، صحبت این شاهدهایی که وکلای جان آورده بودن توی دادگاه نمیتونستن کاری بکنن که مردم 3 سال نگه داشتن جسد توی فریزر رو فراموش کنن. وکلاش هم خیلی زیاد داشتن روی این موضوع مانور میدادن که جان کودکی بدی داشته، ولی خب بازم به جایی نمیرسن. من حالا اینا رو دیگه براتون خیلی خلاصه و کوتاه کردم چون احساس کردم هی over and over repeating میشه مثلا حوصلتون سر میره، ولی بدونید خیلی تلاش داشتن که مانور بدن روی این موضوع که این آدم چون بچگیش بد بوده مثلا الان تبدیل شده به یک قاتل. اما همونجوری که اشاره کردم واقعا تأثیری نداشت تو نظر عموم هیئت منصفه، آدم‌ها. Like cut the bullshit man. دفاعیشون هم این بود که قتل دنیس یک اقدام ناگهانی بر اثر فروپاشی روانی بوده، یک قتل از پیش طراحی شده نبوده. ولی خب دادستان خیلی محکم بهشون جواب میده. میگه که ببینید اول از همه این که جان قاتل، قربانی نیست. خواهشاً جای این دوتا رو با هم قاطی نکنید. دارید یه جوری رفتار میکنید هی میگید جان کودکیش اینجوری بوده اونجوری بوده، انگار قربانی اینه، دنیس قاتل بوده. این موضوع رو ما نباید فراموش کنیم که دنیس قربانیه، جان قاتله. اوکی؟ از اون طرف جان کاملا یک مرد آگاه بوده، بسیار شخصیت کنترلگری داشته. حالا از مادرش یاد گرفته بوده، به خاطر محیط زندگی، به هر دلیلی این آدم کنترلگر بوده. خیلی حسابگر بوده، یعنی الکی کاری رو انجام نمیداده، بیگدار به آب نمیزده و به خاطر فروپاشی روانی به دنیس حمله نکرده، بلکه یک نقشه کامل برای قتل دنیس کشیده بوده. دادستان اشاره میکنه به وسایلی که این آدم جمع کرده بود. میگه این آدم یونیفرم پلیس داشت، کل روند مخفی کردن ماجرا، همه اینا حساب شده بوده. این آدم انقدر عقل داشته که بدونه چجوری باید مثلا جسد دنیس رو به عنوان غنیمت نگه داره، ولی خب یه جوری هم نگه داره که جسد خراب نشه. از اون ور باز یه جوری نگه داره که خودش گیر نیفته. همه اینا اتفاقا از هوش بالای یک نفره. توی یک لحظه وحشت زده نشده و دست به قتل بزنه. تمام این چیزها براش مراسم بوده. مردی که نه تنها همه چیزو واسه خودش نگه داشته مثل غنیمت، تمام لوازم و اشیا رو نگه داشته، بلکه حتی بدن زنی رو هم که کشته بوده نگه داشته. بعضی قاتلا میخوان فراموش کنن، ولی بعضیا دقیقاً برعکسن، میخوان همیشه همه چی رو به یاد داشته باشن و جان از نوع دوم بود. هیئت منصفه فقط 3 ساعت رفت برای شور. توی 22 می 1997 حکم نهایی صادر شد. جان به قتل درجه 1، به یه سری چیزهای دیگه مثل آدمربایی، مثل آزار جنسی و تجاوز و اینجور چیزا محکوم شد. توی کل دادگاه جان هیچ احساسی نداشت. وقتی که حکم خونده شد یه لحظه سرش آورد بالا، یه ذره این برام رو نگاه کرد و بعد دوباره برگشت به همون حالت و چهره سرد و خیلی بیروحش. چون میدونید یک آدم معمولی نبود و یک هیولا بود و معلومه که نباید احساساتی داشته باشه. پدر و مادر دنیس میان توی دادگاه و میگن که این مرد با زندگیشون چی کار کرده. آیونی مادر دنیس میگه که بدنش داره از هم میپاشه، روانی براش باقی نمونده. دلش برای ناهارای 2 نفرش با دخترش تنگ شده، برای روزای دم ساحل، برای آشپزی با دخترش. و مادر دنیس هنوز درگیر سرطانه. توی دادگاه میگه غم و استرس شدت سرطانم رو بیشتر کرده و خب این حرف درسته، به خاطر اینکه اعصاب مستقیم روی سلامت جسم اثر میذاره. پدر دنیس میاد صحبت میکنه، میگه تنها چیزی که از دنیس برام باقی مونده یه سری عکس لوازمشه و یه یادداشت که قبل از مفقودیش برام دم کامپیوترم یک نوتی روی یک کاغذ نوشته بود سلام بابا، دوست دارم، روز خوبی داشته باشی، با عشق دنیس. بعد یه شکلک خندون هم کنارش کشیده بود. میگه این یادداشت برام یک دنیا ارزش داره. حاضر نیستم این کاغذ رو با $1,000,000 عوض کنم. اینقدر برام با ارزشه. قاضی در نهایت میگه که درد و رنجی که خانواده دنیس متحمل شدن واقعا قابل اندازه‌گیری نیست و حکم اعدام رو باید به جان داد. حکم اعدام میگیره اما تجدید نظر میزنه. میگه که دادگاه من باید توی یک استیت دیگه‌ای برگزار میشد، منصفانه نبود. صحبت‌های خانواده دنیس توی دادگاه بیش از حد احساسی بود. خیلی دارم فکر میکنم که چه فوشی بدم که در خور شخصیت کثیف این آدم باشه. چیزی به ذهنم نمیرسه. هنوز حرف یا کلمه‌ای که به شخصیت این هیولا بیاد اختراع نشده. میسپارمش به شما توی کامنت سکشن. خسته شدم انقدر دستش هرس خوردم.
ایلین بعدها میگه که نمیدونستم چرا اینقدر این کامیون منو اذیت میکرد، فقط اینکه یک حس بدی به من میداد. طرز پارک شدنش، چمنایی که همه دور چرخاش اینجوری بلند شده بودن، اون نگاه عصبی جان به نوم، دعوا کردن نوم، انگار همه چیز داشت با هم داد میزد و میگفت که یک چیز سر جاش نیست. از اون حسهای درونی که باید بهش اعتماد کنی و توی این پرونده واقعا همین حس تونست که یک قتل رو حل کنه. و اما جان هنوز اعدام نشده. از سال 2006 به این طرف هیچ کس توی کالیفرنیا اعدام نشده، از جمله جان. حتی فرماندار فعلی اجرای همه اعدام ها رو معلق کرده. یعنی اینکه جان هنوز توی زندانه، زنده است، معلوم نیست اعدام میشه یا نه، ولی اگرم نشه تا آخر عمر زندانی میمونه و هرگز آزاد نمیشه. مثل روال همیشگی چند لحظه راجع به قربانی امروزمون صحبت کنیم. آخرین ساعتهای زندگی دنیس پر از موسیقی، آزادی و شادی بودن. دختری که فقط میخواست برقصه، بخنده و برگرده خونه، ولی یه آدم مریض همه چی رو ازش گرفت. با اینکه دنیس دیگه بینمون نیست، اما اسمش، لبخندش و اون شب پر از نور و صدا هنوز توی ذهنمون زنده است و ما فراموشش نمی‌کنیم. یادش زنده و گرامی. مرسی تا اینجا با من همراه بودید. اگر که پرونده رو دوست داشتید و فراموش کردید که لایک کنید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. و اگر حوصله گاسیپ های آخر پرونده رو ندارید، خوش اومدید. تو پرونده های بعدی منتظر همراهیتون هستم. و بقیه اهل دلا، بچه‌ها کونم خواب رفته، زانوم، پاهام، همه جام سر شده، انقدر نشستم. خوش شده، قشنگ احساس میکنم استخونام داره صدا میده. الان باز سری استاد ادب میان میگن نگو کون بگو باسن. باشه بابا باشه، الکی مثلا نه من میدونم ما بهش میگیم کون نه شما میدونید. بچه‌ها از این پرونده مستندهای زیادی ساخته شده. من مستندهای خیلی زیادی رو تماشا کردم تا بتونم اطلاعات کاملی راجع به کیس جمع کنم. حالا سوای خیلی از اخبار و اینایی که تو روزنامه بود خوندم، واسه اونو به کنار. و میدونید من سراغ هر پرونده‌ای نمیرم. مثلا حالا هر پرونده‌ای که دستم برسه اونجوری نیست که مثلا سریع کاورش کنم. نمیدونم، باید یه چیز خاصی من با اون پرونده احساس کنم. چیزی که از این پرونده برای من خیلی جذاب بود، تلاش پلیس و اطرافیان دنیس برای پیدا کردن این زن بودن. ببینید ما همیشه تو پرونده های جنایی میشنویم که یکی گم میشه، اطرافیانش ناراحت میشن و بعد الان منتظر میمونن که مثلا یا بالاخره طرف پیداش عزیزشون و یا خبر اصلا مرگش رو، جسدش رو، پیدا شدن جسدش رو بشنون. توی این پرونده حالا این حس منه، احساس میکنم که تونستیم توی این پرونده قدم به قدم با خانواده دنیس بریم جلو. همزمان باهاشون نگران شیم، قصه بخوریم، بترسیم، استرس بکشیم، شاید حتی گریه کنیم. قدم به قدم حس کردیم که ما هم بخشی از خانواده دنیس هستیم. حالا یه چیز بهتون میگم بخندین. جان توی سری از عکساش، اون عکساش مثلا سیبیل و روش چیز داشت، کپی یکی از شوهرمای سابق من بود. به جان خودم اگه الکی بگم عکسشون ندارم، داشتم براتون میذاشتم خودتون کامپیر کنیم ببینین چقدر این دوتا شبیه همن. ما عمو اکبر صداش میکردیم اون موقع که هنوز از عمم جدا نشده بود و تو زندگیمون بود. یعنی اون عکسای جان بود که سیبیل و ریش داشت. وقتی من داشتم عکساشو نگاه میکردم اینجوری بودم که عمو اکبر تویی؟ درسته هیچ وقت انسان تو دل برویی نبودی تا زمانی که تو فامیل ما بودی، ولی حقت هم این نبود که شکل یکی از قاتلای پرونده‌های قتل من باشی. یه چیز دیگه هم که تو این پرونده خیلی دوست داشتم، نقش ایلین و جک توی این پرونده بسیار پررنگ بود. توجه کردید این موضوع رو؟ یعنی اگر که اونا با پلیس تماس نمی‌گرفتن به خاطر حالا رفتار مشکوکی از جان دیده بودن یا اون کامیون مشکوکی که دیده بودن، معلوم نبود اصلا پلیس بتونه هرگز جسد دنیس رو پیدا کنه یا نه. بعد یادتونه گفتیم یه جا تو خونش قبل از اینکه اون زیر زمینه رو پیدا کنن زمین کنده شده بود. اصلا شاید جان داشته زمین رو میکنده به امید اینکه دیگه مثلا بتونه یه وداعی بکنه با این جسد و خاکش کنه. کی میدونه تو چند تا خونه الان ما همه خونه های تو دنیا رو میتونیم بریم بررسی کنیم ببینیم تو حیاط خونه یکی جسد هست، تو حیاط خونه یکی نیست. یعنی واقعا اگر جان به نظر من حالا جسد دنیس رو خاک میکرد تو حیاط خونه، احتمال پیدا شدن جسد دنیس خیلی میومد پایین‌تر. شاید دنیس هم پروندهش مثل میلیون ها پرونده مفقودی که هیچ سر و تهی نداره، پرونده های حل نشده است به اصطلاح unsolved. و خب من خیلی نمیرم سراغش چون شما دوست ندارید
پرونده دنیس هم مثل که اون پرونده ها میشد. و خیلی سوال دارم، خیلی. ببینید من الان ذهنم پر از علامت سواله و این سوال ها رو به شما میگم که فکر شما هم درگیر شه. مثلا ممکنه جان قبلا دنیس رو تو شهر دیده باشه یا اصلا اون شب تو اون کنسرت دیده باشه، مثلا دیده داره با راب میرقصه و نمیدونم تماشاش کنه. این فیزیکا کم نداریم. چون میدونید چرا این احتمالو دارم میدم؟ ببین من چیزای مهمو میذارم این آخر بگم، اونایی که تا این ته با منن تمام چیزا رو بفهمن. بالاخره باید یه فرقی بین فنهای بسیار لویال و فنهایی که از مثلا دیگه پرونده تموم میشه گاسیپا رو نمیمونن باشه دیگه. یکی از دوست دخترای سابق جان به پلیس اینو میگه که دنیس کپ یکی از دخترهایی بود که قبلا تو زندگی جان اومده بود. جان حتی باهاش تا نامزد کردن هم پیش رفت و خیلی دوستش داشت، اما از هم جدا شدن. مشخص نیست برای چی جان با اون دختر از هم جدا شدن، اما خب فکر می‌کنم به خاطر همون مامانه دیگه. یعنی مثلا تصادفی بوده که زنی رو که به قتل رسونده کپ یکی از نامزدهایی بوده که قبلا داشته. ممکنه تعقیبش کرده اون شب بعد از کنسرت و یا اصلا کاری کرده باشه که لاستیک ماشینش بترکه، چون برای کسی که بلد باشه کاری نداره، میتونه راحت لاستیک ماشین یک کسی رو جوری دستکاری کنه که حالتی بشه انگار که مثلا لاستیک ماشینش خودش طبیعی ترکیده. و حتی تعمیرکارای پلیس هم اوچ موم گیر کرد، 4 تا شیوید مو دارم اون همینم کندشن. آره مثلا تعمیرکارای پلیس هم نفهمن. یا شاید اصلا دنیس یه قربانی اتفاقی بوده، یعنی تصادفی بوده. ولی خب چرا این آدم با خودش کیت آدم رو با این ور اون ور می‌برد؟ یعنی همیشه این جونور هر شب کنار هایوی مثلا دنبال طعمه میگشته با این کیت آدم رباییش. چون ببینید واضحه که قبلا خودشو به جای پلیس جا زده بوده. چرا آخه باید یه نفر 2 تا یونیفرم پلیس داشته باشه؟ چرا یه نفر باید این همه کارت شناسایی از زنها جمع کنه؟ مرتی که یه هپلی توی زندانی دیگه راهی نداری، دهنتو وا کن، دهنو باز کن، حرف بزن. ما مردیم از فضولی. ولی خب در دهنشو گل گرفتن دیگه، چون تا همین الان که توی زندانه ذره‌ای راجع به این قتل حرف نزده و سکوت کرده. انگار نه انگار که یک مشت انسان در این دنیا هستن که الان تخمه به دست از فضولی داریم ما میمیریم که دقیقاً چه اتفاقی اون شب افتاد. حالا برای اینکه من این حس فضولی یه ذره ارضاشه، برام تو کامنت بنویسید شما چی فکر میکنید؟ واقعا فکر میکنید تمام این احتمالایی که دادم، داستانی که شما فکر میکنید اتفاق افتاده چی بوده؟ مثلا جان میشناخته دنیس رو از قبل. حالا شناخت که منظورم این نیست که مثلا با هم دوست باشن، شناخت در همون حدی که مثلا تو کنسرت دیده بودش، میدونه یه همچین حالتی، یا نه تصادفی مثلا دنیس رو پیدا کرده. نمیدونم، هر فکری دارید، هر احتمالی که میدید برام بنویسید، خیلی برام جالبه بیام کامنت ها رو بخونم. مرسی، دمتون گرم تا اینجا من همراه بودید. بچه‌ها واقعا تمام بدنم خوش شده به جان خود. نمیدونید من چند ساعت اینجا نشستم، زل زدم به دوربین دارم برای شما حرف میزنم. برم من یه کافی بخورم، یه 2 تا کششی بیام، بذاره دستامو باز و بسته کنم، بدنم باز شه. مراقب خودتون باشید. مثل همیشه تمام تلاشم رو میکنم همه کامنت ها رو بخونم، جواب بدم. مثل همیشه تلاشم رو میکنم به وقت به موقع براتون ویدیوی جدید رو آپلود کنم و تنها خواسته‌ای که از شماها دارم اینه که مواظب خودتون باشید، چون دوست دارم تو ویدیوی بعدی با همین انرژی که تو این ویدیو اومدید بیاید و یک پرونده قتل دیگه، یک پرونده مرموز دیگه رو با هم دیگه حل کنیم.